خیلی متشکرم. سلام عرض میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم، صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطیبین الطاهرین. جلسه چهارم هستیم همطور که فرمودید. تشکر میکنم از جناب علی و همه دوستانی که در این مجلس تشریف دارن و سلام عرض میکنم به همه دوستانی که لاحقا از طریق به اصطلاح غیابی در این مجلس خواهند بود و بحث رو دنبال میکنن. ما در این جلسه دنباله بحث دفعه پیش رو میگیریم، از همون جایی که بحث شیعیت وجود خداوند رو مطرح کردیم. گفتیم که جهمیه به عنوان یکی از نمایندگان مهم جریان الهیات سلبی قائل بودند به این که خدا حتی اطلاق شیء و وجود بر او هم درست نیست، و دیدیم که موضع هشام ابن حکم در مقابل او چه بود. در اینجا من تکه‌ای از کتاب المسترشد قاسم ابن ابراهیم رسی رو میخونم که از پیشوایان اصلی زیدیه است، یعنی نقش مثل پیشوای اصلی یا در واقع رهبری فکری اصلی زیدیه با او بوده و کسی است که در اوایل قرن سوم میزیسته. بخش از کتاب او رو میخونم. اهمیت کتاب او در چند مسئله است. یکی این که قاسم رسی بعد از این دوره منازعاتی بود که بین هشام بن حکم، جهم بن صفوان و معتزله اول در مسئله صفات خداوند و طبیعت وجود الهی بود و اون بحث ها رو زیر نظر داشت، کما اینکه او چون مدتی شاید در بعضی روایات 10 سالی در مصر زندگی میکرده و میدونیم که مصر خب یکی از مراکز اصلی مسیحیت، حالا چه کسانی که اصلا به اصطلاح سریانی بودند یا عرب زبان و عرب تبار بودند در مصر زندگی می‌کردند، گروه هایی که مسیحی بودند و از قبل از اسلام خب مسیحیت در مصر خیلی ظهور و گسترش داشت. بعد از اسلام هم در حقیقت مسیحیت چون حضور داشت در مصر و متکلمان اونجا رفت آمد میکردن و حضور داشتن به عنوان میراث دوره بیزانس، قاسم رسی با آراء متکلمان مسیحی که به زبان عربی می نوشتن آشنایی پیدا کرد. ما دفعه پیش گفتیم که متکلمان مسیحی در همون قرن دوم و حتی پیشترش شروع کرده بودن بحث هایی رو در ارتباط با افکار و عقاید اسلامی، گاهی در مجادله، و در این مجادلات معمولا متکلمان مسلمان میتونستن از بحث های کلامی و الهیاتی که پیش از اسلام در میان ادیان الهی و ابراهیمی به خصوص مسیحیت در جریان بود آگاه بشن، و چون مسیحیت اصولا یک دینی است بر الهیات محور، یعنی یک نظام تئولوژیک رو مطرح میکنه، خب خیلی بر واقع الگوی مناسبی برای الهیات اسلامی بود. گویند که در الهیات اسلامی ما خب به یه سادگی روبرو هستیم. عقیده اسلامی و الهیات جنبه فرعی داره، ولی در مسیحیت خود ایمان به اون نظام الهیاتی که کلیسا مطرح میکنه میدونیم که خودش نجات بخشه، یعنی به همین دلیل هست که کلیسا نقش محوری داره و ایمان ایمانی است که کلیسا عرضه میکنه، و به همین دلیل در اسلام ما کلیسا نداریم ولی در مسیحیت داریم، چون الهیات مسیحی اون چیزی است که کلیسا مطرح میکنه و اون در ارتباط با درک طبیعت مسیح هست و ایمان به وجود لاهوتی مسیح به تعبیری.
در حالی که در اسلام مثلا اگر شما در مورد صفات خداوند باور خاصی نداشته باشید، یعنی فی الجمله بگید که خب خداوند جاهل نیست مثلا یا عاجز نیست، کفایت میکنه بر ایمان، اون ایمان اولیه. ولی در مسیحیت اینطور نیست. بنابراین به خصوص در شوراهای کلیسایی که در دورهای قدیم بود، که حالا نمونه اخیرش همین بود که در قرن بیستم شورای واتیکان بود، یعنی واتیکان دو به اصطلاح مجلسی تشکیل داد و عقاید مسیحی رو بازبینی کرد. در قدیم خب بیشتر بود از این شوراها میمدن و موضع کلیسا رو نسبت به مسائل مربوط به الهیات مسیح و مسیحی مطرح میکردن. خب این بحث ها چون جریان داشت، بنابراین مسلمان ها میتونستن از این بحث آشنا باشن، با این بحث آشنا بشن. حالا یک منبع مسیحیت بود که هم در بیزانس بود. در بیزانس خب ما گفتیم مسیحیت عموما مسیحیت کلیسای روم شرقی بود، که چیزی که اصطلاح ارتدوکس هم بهش گفته میشه، یعنی در واقع به خصوص بعد از اینکه جدا شد از کلیسای کاتولیک غربی بهش کلیسای ارتدوکس میگن. اون خب یکی از مکاتب مسیحی یا مذاهب مسیحی بود، ولی مذاهب دیگه هم بود، مثل مذهب مثل یعقوبی که گفتیم اصحاب طبیعت واحدن و عموما سریانی بودن، مسیحیت شرقی حساب میشن و به عنوان یه بدعت تلقی میشن از سوی مسیحیت کلیسای روم بیزانس، یعنی روم شرقی، یعنی در واقع از ناحیه پادشاهان امپراتورهای بیزانس، اینها مسیحیت بدعت گذار در واقع تلقی می شدن. اینا بیشتر در خب سوریه و شام و اینها بودن، سریانی بودن، زبانشون هم سوریایی بود و در مصر هم بودن، اما خب بیشتر در مصر مذهب قبطی بود که او هم شبیه بود به مذهب یعقوبی، خیلی شباهت داره به اون مذهب، مثل ارمنی، کلیسای ارمنی که اونم شباهت به مذهب یعقوبی داره. اینا انواع مسیحیت‌های شرقی بود. در همون قرن اول با هم یا قرن دوم پیش از قاسم رسی ما متکلمین مسیحی داریم که حالا معمولا به زبان یونانی یا سریانی ولی گاهی هم به عربی یه چیزایی می نوشتن و به هر حال در بحث‌ها و مناظرات شفاهی هم که داشتن مسلمان‌ها در جریان این بحث‌ها قرار می گرفتن. ما نمونه هایی داریم از نوشته های مکتوب متکلمین مسیحی در اون دوره. خب یک گروه هم مذهب نساطره یا نستوری بودن که بیشتر در عراق بودن یا در ایران بودن و مذهب در واقع ایرانی مسیحی هست و این بیشتر شباهت به اسلام داره تا اندازه، یعنی به دلیل اینکه قائل به طبیعت واحده نیستن و نوعی تفکیک بین طبیعت الهی و ناسوتی مسیح رو قائل هستن در دو شخص. اگه شما آثارشون رو بخونید احساس میکنید که خیلی تفاوت با دیدگاه مثلا دیدگاه الهیاتی اسلام در مورد مسیح نداره. مثلا باید نزدیکی به مذهب غلات، یعنی غلات شیعه را اگر اون دیدگاه های نسبت به اینکه امام مظهر خداوند هست رو در نظر بگیرید، خیلی شباهت داره مذهب نستوری از یک حیث، و خود غلات هم تحت تاثیر این مذهب مسیحی نستوری بودن در عراق، چون در اینا در عراق زیاد بودن. در بصره خب هم مسیحیت بود و سابقه داشت، اونجایی که بحث های کلامی به خصوص شکل گرفت به ویژه از طریق معتزله، ولی فقط اینام نبودن، یعنی حالا قاسم رسی از در مصر از این طریق آشنا بود با این مباحث و البته با مباحثی که متکلمان مسلمان مثل معتزله و جهمی و دیگران مطرح کردند. اما از قرن دوم که شروع کنیم، واقعیت اینستش که در عراق به خصوص هم متکلمان مسلمان مواجه شدن با
اندیشه های سلویان و دوگان گرایان، در واقع گرایش های معنوی یا به اصطلاح دیگر گروه های سنوی مثل مرد ایسانی ها و مرد یونی ها و اینها، و اون چیزی که تحت عنوان زنادقه ازشون صحبت می شود، و همچنین با دیدگاه های الهیات زرتشتی، یعنی اون سنویت از نوع آیین زرتشتی که خب سابقه کهنی داشت در مباحث الهیاتی، و در قرن دوم هم اینها هم فعال بودند. یعنی وقتی مثلا در مجالس یحیای برمکی، جعفر برمکی، مجالس هارون و رشید، مأمون ملاحظه میکنیم، معمولا یک نماینده از کلیسای مسیحی هست، معمولا یک نفر از طرف به اصطلاح کلیسای یهودی هست، یکی دو نفر مثلا از سنویه یا مانوی ها هستن، معمولا یک موبد زرتشتی رو نام میبرن که در این مجالس حضور داشته، مثلا مجالسی است که هشام بوده، ابوالهذیل بوده، یا ابراهیم نظام بوده، زرار ابن عمرو بوده، متکلمین برجسته مسلمان بودن و اینها هم بودن، و اینا با همدیگه گفتگو میکردن، خیلی آشنا بودن با همدیگه. خب در بحث های مربوط به قدر و اختیار و اختیار آزاد انسان، در بحث صفات خدا و طبیعت وجود خداوند، در مباحث متعددی اینا با هم دیگه مجالی برای گفتگو داشتن با آشنایی. خب در این میون البته کمتر از سوی آیین زرتشتی یا آیین های سنوی، ولی بیشتر از طریق مسیحیت، مسلمان ها یه راه دیگه هم پیدا کردن برای یک منبع تازه، و اون هم فلسفه یونانی. چون میدونید که در مسیحیت شرقی و اصولا در مسیحیت قدیم، یعنی آبای یونان، به اصطلاح آبای کلیسای یونان و قدیم، الهیات مسیحی تو اندازه زیادی تحت تأثیر اندیشه های فلسفی هم بود، یعنی آشنا بودن با فلسفه های ارسطویی و افلاطونی، و از اون طریق متکلمین مسلمان حتی قبل از این که کتاب های ارسطویی ترجمه بشه در بغداد آشنا شدن. یعنی مثلا شما هشام ابن حکم میبینید ردیه بر ارسطو داره، حالا معلوم نیست مثلا هشام خودش ارتباط مستقیم با کتاب ارسطو داشته، با طبیعیات ارسطو، شاید اون زمان هنوز ترجمه نشده بود یا کامل ترجمه نشده بود، اما اینها از طریق الهیات مسیحی معمولا آشنا میشدن با حرفای ارسطو، و بعدا هم میدونید که در قرن دوم و سوم عمده مترجمین کتاب‌های ارسطویی به سریانی و عربی از یونانی همین مسیحیای بغداد بودن، مثلا خدین ابن اسحاق ابن حنین و خیلی دیگه. البته یه گروه دیگه هم بودن که مترجمان کتاب‌های ارسطویی بودن، و اونها صابیان حران بودن، اونها مذهبشون شرکامیز بود و یه زرنگی کرده بودن به اون که به اصطلاح گفته بودن که ما همون صابیان منظور در قرآن ماییم، و اینها رو معمولا به عنوان اهل کتاب میشناختن، یعنی به همین دلیل به رسمیت شناخته شده بودن، با اینکه معلوم بود که صابی های، یعنی اون چیزی که مذهب صابی هست، اون مذهب صبی یا در واقع مندایی به اصطلاح هست که، یا مندایی هست که، اینایی که در اهواز و خوزستان هستن و فرق میکنن اصلا به اصطلاح اون پیشینه و مذهبشون به کلی فرق میکنه. اونا هم در بغداد بودن، مثل خاندان صابی، ثابت ابن قره و خیلی های دیگه، و اینا مترجم بودن. حتی قبل از این دوره قرن سوم و زمینه برای آشنایی با فلسفه یونانی بود. مثلا شما تو همین کتاب های قاسم رسی ببینید که رگه های از اندیشه های فلسفی یونان هست، این آشناست. ما یه تکه هایشو میخونیم که ببینیم که چطور تأثیر گذاشته در اندیشه او. خب البته فلسفه یونان رو حتی در متکلمین، یعنی
کسانی که در الهیات زرتشتی کار میکردن یا مانوی و زنادقه بودن، جزء مانوی ها بودن، سنوی بودن، اینها هم استفاده میکردن. یعنی در واقع میراث مشترکی شده بود که تمام اینها استفاده میکردن از این فلسفه ها. ما حالا بحث خواهیم کرد در آینده که بتونن آراء خودشون اثبات کنن. تمام که مسلمان ها هم وقتی با آراء ارسطو آشنا شدن، نگفتن که این آرای ارسطو چون بر ضد ماست پس ما قبول نداریم. اومدن گفتن خب حالا این آرایی که داره ما ازش چگونه استفاده کنیم به نفع الهیات اسلامی. همین کار رو در مسیحیت هم کردن، یعنی آشنا شدن با حرفایی که در بین الهی دانان مسیحی هست و از همون بحث ها استفاده کردن، هم رد کردن مسیحیت رو و الهیات مسیحی رو و هم تأثیر گرفتن. این تأثیر و تأثیر بود. کما اینکه متکلمین مسیحی هم از متکلمان معتزلی و جهمی تأثیر گرفتن. حالا ما مثلا در دوره خلافت اموی آدمی داریم که خیلی دارم معروفیه و این با یزید پسر معاویه مرتبط بود در دوره جوانیش و خاندانش اصلا مرتبط با معاویه بودن و جزء مشاوران معاویه و یزید و بنی امیه بودن. یکی از اینها که از همون دوره ها هست تا زمان عبدالملک و اینها هست تا اواخر دوره اموی، شخصی است به نام یوحنای دمشقی که خیلی معروفه، یعنی جزء متکلمان بسیار مهم به دنیای مسیحیت که حتی در غرب هم، یعنی در غرب مسیحی و در غرب لاتین مسیحی هم رو میشناسن و میشناختن. این آدم مثلا کتابهایی داره درش در مورد عقیده و الهیات اسلامی بحث کرده، رد کرده، اصلا خیلی هم تند بحث کرده، بالا هم قرن اوله و خیلی آدم مهمی. این خب متعلق به الهیات و کلیسای روم شرقی بود، یعنی از اون الهیات دفاع میکرد. بعد از او ما در مثلا کسی داریم به نام عمار بصری که متکلم الهی نسطوری مذهب، دقیقا معلوم نیست مال چه دوره‌ای بوده ولی ظاهرا مال همون اواخر قرن دوم بوده و او هم بحث‌های خیلی زیادی داره که وقتی شما کتاباشو میخونید احساس میکنید که انگار که یه کتاب کلامی اسلامی یا معتزلیه و دارید بحث‌های الهیات در مورد خداوند و صفات خدا هست. کما اینکه مثلا ابو قره هست که حالا ما فکر میکنم صحبتش رو قبلا کردیم و او هم یه متکلمی است که در همین دوره بوده، در اواخر قرن دوم اوایل قرن سوم بوده و او هم در مورد الهیات اسلامی یه چیزایی نوشته حتی به زبان عربی، گرچه به زبان یونانی معمولا می‌نوشته یا سریانی. خود خیلی دارم مهمیه، یعنی جزء متکلمان خیلی برجسته تاریخ مسیحیت و در غرب هم خیلی زود آثارش رو در دوره لاتین مسیحیت غربی هم ترجمه کردن و خیلی آدم مهمیه و اینها در گفتگو بودن. مثلا مجلس مناظری بین او و مأمون گزارش شده که شرکت کرده و بحث کرده. خب طبیعتا تو این مجالس متکلمان مسلمان این حرفا رو میشنیدن. یکی از این بحث ها بحث صفات خدا بود، برای اینکه ما قبلا گفتیم که مسئله طبیعت مسیح ارتباط خیلی روشنی با مسئله صفات داشت. مباحثی که در دنیای اسلام، یعنی در کلام اسلامی شروع شده بود با جهم ابن صفوان، با اون الهیات تنزیهی، خب اولین مسئله این بود که ما آیا از در مورد طبیعت خدا باید بگیم که طبیعت خدا چه چیزیست؟ آیا ازش تعبیر به شیء میشه کرد یا نه؟ و اساساً شیء چیه و چه ویژگی شیئیت داره؟ خب اینجا چیزی بود که در فلسفه یونانی بحث‌های زیادی شده بود و در الهیات مسیحی هم به تبع فلسفه یونانی بحث شده بود. بنابراین کما اینکه جهم ابن صفوان هم وقتی داره این حرفا رو میزنه توجه داره به این بحث هایی که در محیطش هست. حالا ببینید قاسم رسی که یه آدمی متکلم مسلمان شیعه زیدی، که این قاسم ابن ابراهیم رسی رو حالا بعد کسی ندارم بشناسیمش، این پدرش همون کسی است که معروف به ابراهیم طباطبا است و این ابراهیم طباطبا
جد همه سادات طباطبایی، سری سادات طباطبایی در ایران، همه نیاشون به بنده خودم از طرف مادر طباطبایی هستم و به اصطلاح طباطبایی یزدی. خیلی ها طباطبایی های تبریز هستند، طباطبایی شهرهای مختلف. طباطبایی ها در ایران و در همه جای جهان اسلام برمیگردن به همین ابراهیم طباطبایی و این پدر این قاسم، قاسم ابن ابراهیم، که به دلیل اینکه اواخر اون در رس نزدیک مدینه زندگی میکرد بهش میگن قاسم ابن ابراهیم رسی، و برادرش اون کسی است که قیام میکرد در زمان عباسی، در زمان مأمون، و اون در قیام ابو سرایا خیلی نقش داشت و خیلی معروف به نام محمد ابن ابراهیم طباطبا. خب یه همچین آدمی که حتی داعیه سیاسی هم داشت، گفته میشه که مدتی از طرف برادر رفته بود بس برای دعوت زیدی، او همونجا آشنا شد و بعد کتابهایی نوشت. خوشبختانه این آثار باقی بود، و این از بخت و اقبال ماست که این کتاب ها باقی مونده. و در اونجا در کتابهاش تصویری از الهیات اسلامی در اون دوره میده که خیلی حائز اهمیت. یکی از بحثایی که در همین کتاب مسترشد میکنه بحثی است درباره شیعیت خداوند. بعد اونجا اصلا میگه این مسئله رد بر جهمیه است. تعبیرش اینه، میگه الرد علی من انکر من الجهمیه ان یکون الله سبحانه شیئا، یعنی اینکه رد بر جهمیه که اینا انکار میکنن که خدا شیئه. بعد بحث میکنه میگه که خداوند انشاء میکنه، بله شیعیت از خدا میاد، شیعیت میکنه، فشیعه شیعا، انشاءه فشیعه شیعا. این تعبیر خیلی تعبیر اولیه است، یعنی مثلا تعبیر فشیعه این شما تو آثار بعدی کمتر میبینید، این آغاز کلام اسلامی. میگه فشیعه شیعا کما شاء و جعله متناهیا محدودا، میگه شیعی که خدا خلق میکنه رو خدا به شیعیت داده و این خلق محدودی هم هست. آثار صنعه له لازمه، یعنی معلومه که مصنوعه. و اعلام العبودیت فیه بینه. حالا میگه فانشأ ما انشأ، خدا چکار میکنه؟ خدا عالم رو خلق میکنه. گاهی مبتدعن لا من شیء، که این یعنی اینکه بدون اینکه، یعنی خلق از عدم، به تعبیر متکلمین قدیمش میگفتن خلق من به اصطلاح من لا شیء یا خلق از عدم، یعنی که خداوند لازم نیست وقتی میخواد چیزی خلق کنه این رو از یک جوهر قدیمی که کما که عقیده برخی بوده در یعنی فلسفه های قدیم یونان بوده ایجاد بکنه، نه، از خود عدم خدا شیء رو میآفرینه. یعنی در واقع صنعت خدا اینه که از مثل ما نیست که از یه چیزی درست میکنیم، نه، از عدم شیء رو خلق میکنه، ایجاد میکنه. و ثانی منقول من شیء الی شیء، گاهی هم از یک چیزی به چیز دیگه است. و محول من حال الی حال و من طبیعه الی طبیعه، گاهی هم از یه طبیعتی یه طبیعت دیگه درست میکنه، از خاک مثلا درخت و گل درست میکنه. یا مثلا یه کلمزغه نقلت من نطفه الی علقه، این مسئله بدن انسان و این مراحل جنین که در بدن مادر صورت میگیره. میگه و انشأها انسانا فسیره بشرا مخالفا للبهائم فی الشکل و الهیئه، یعنی اون خداوند اینجا حالا اومده از یه چیزایی دیگه درست کرده، از مزغه مثلا نطفه درست کرده، از اون خون اولیه نطفه درست شده، از اون سلول اولیه در واقع اومده و نطفه درست کرده و از نطفه علقه و استدا مراحل جنین رو شکل داده. خب میگه که پس خداوند اون رو از عدم ایجاد میکنه. خب حالا ولا فرق بینها و بین شیء اذ قال لها انها اشیاء لانه اخبرنا انه خالق كل شیء، خداوند خالق همه اشیاء،
پس همه چیز مخلوقات همه شیء و او خالق شیء و کل شیء سوا هو خلق شیء. ببینید میگه که خب همه چیزی که خدا خلق کرده و ما سوای خداونده خلقی است که خدا به شیئیت داده، شیء شیء و کل خلق شیء، یعنی همه خلق شیء، خدا هم بهش شیئیت میده. خدا اگر میگه اگر آتش رو میآفرینه یا برف رو میآفرینه، میگه برف شیء، نار شیء، البته میگه بین اینا اختلاف هست، میگه فلیس احدهما بالآخر شبیها فی لون ولا طبیعه ولا فعل، میگه بین آتش و ثلج چه نسبتی هست، ولی اینا با همدیگه شباهتشون فقط تو همون شیئیت، به انما تماثل فی الشیئیه، طبیعتشون و لونش متفاوت اشیا، اونی که شباهت بین اینا هست شیئیت این دوتاست که اینا با هم هر دو شیئن ولی صفاتشون با هم فرق میکنه. ببینید ما الان امروز که اینا رو میخونیم شد به عادی باشه، ولی این مباحث در اون دوره تازه داره شکل میگیره. یا خلقی که خدا آفریده یه شیئیتی داره که اون شیئیت مال همه خلقه، یعنی همه عالم مخلوقات شیئن، یعنی مثل اینکه یه ذاتیه که مشترکه، مثلا یه شیئیتیه که مشترکه بین انسان و بهیمه و هر درخت و شجر و هر چیزی، حجر، همه شیئن، اختلافشون در صفاته. حالا سوال این بود که مثلا این اختلاف از کجا در میاد، خود شیئیت از کجا میاد، اختلاف صفات از کجا میاد، اینکه مثلا این رنگش اینه یا لونش یا به اصطلاح صفات دیگه که ازش تعبیر به مثلا اعراض میکردن، یعنی اون چیزایی که معروض شی، به اصطلاح شی معروض اونها قرار گرفته، عارض شده به شیئیت که یکی رو انسان کرده یکی رو حیوان کرده. میگه اینا تماثلاف شیه، این دوتا ثلج و نار اینا شبیه هم هستن در شیئیت ولی اختلاف در صفت دارن. و انما سمیت الاشیاء به انقیل لهادا شیء و هادا شیء لاثبات الاشیاء به انها موجوده. میگه این که ما میگیم این شیعه اون شیعه این یکی شیعه من شیعه هم شما شیعه، این بخاطر میگه موجوده. میگه تعبیر وجود خودش خیلی تاریخ داره، اصلا وجود خود فلسفه چیه؟ فلسفه یعنی در واقع فلسفه اولا یا امور عامی که در فلسفه هست، یعنی علمی که از وجود حرف میزنه، درسته؟ از وجود صحبت میکنه، حقیقت وجود صحبت میکنه. خود وجود خیلی داستان داشته در فلسفه از عصر یونان به این طرف، مسئله وجود تا به امروز اصلا در فلسفه های امروز هم همینطور، مسئله وجود مسئله مهمی. میگه اینا شی هستن لاثبات الاشیاء به انها موجوده، یعنی به این معنا که شی که میگیم یعنی که موجوده، یعنی هست، یعنی به تعبیری، حالا به تعبیر عربی امروز و درکی که از وجود داشتن این بود که یعنی وجد تو، من میتونم اونو پیداش کنم، میتونم ببینمش یا میتونم رو بیابم، یه چیزی است که من او رو میابم، وجد تو فهو موجود، پس موجوده. خب حالا این و انها لیست به عدم، چون اگه عدم باشه من نمیتونم پیداش کنم، نمیتونم بگم من او رو در دست خودم قرار دادم یا دیدمش یا حسش کردم یا یافتمش یا درکش کردم. به اصطلاح شیئیتش یعنی همون وجودش. ببینید اینجا داره در واقع رد بر جهل ابن صفوان میکنه، میگه تو میگه آقا چون شی، اگه بگیم شی یعنی یک اشتراکی داره، پس خدا رو میگه شی نکنیم چون بس اشتراک داریم با بقیه اشیاء. میگه خب تو درکت از شی چیه؟ اختلاف و تشابه ها میره تو صفت، اون صفته که دو تا چیز رو با هم دیگه شبیه یا مختلف یا مشتبه میکنه یا مشابه هم میکنه. بود اگه شیئیت رو به معنای وجود بگیری، خب خدا هم موجوده، اگر نگیم موجوده یعنی معدومه یا عدمه، پس تو چطور میتونی بگی که خدا شیئی نیست؟
یا اطلاق شی من نمیتونم بکنم. میگه خب شیء همون وجودشه و خدا که موجوده و انها لیست به عدم. و قرآن میگه کل شیء هالک الا وجهه و ذلك دلیل علی ان الله شیء لا کالاشیاء. میگه تو اینو بگو. همون حرفی که هشام میزد، من تو هشام در دوره هشام شیء رو میگفت جسم، یعنی میگفت که اگه شما میگید چیزی شیعه یعنی جسم و صفات رو تفکیک میکرد ازش، بعد میگفت که شیع همون جسم موجوده، بنابراین خدا جسم موجوده، میگفت جسم تا میگفت لا کل اجسام، توضیح دادیم دفعه پیش. حالا قاسم برستی میگه که نه، این همون چیزیست که ما تو معتزله هم میبینیم. میگه شما لازم نیست بگید جسمه، همین که بگید شیعه، منتها شیء لا کل اشیاء، بلا فاصله بگو که شیء ولی نه مثل اشیاء، چون صفات شیء هست که تشابه و اختلاف درست میکنه و اون صفات غیر از شیعیته. ببینید اینجا همون بحث پیش میاد که تفکیک ذات از صفت. اینجا طبیعی بود که بحث بشه که پس خدا وقتی میگیم عالمه، این عالمیت که صفت خداست، این تفکیک شده از ذات خداست. یعنی اولین حرف این بود که خب شما ذات خدا رو میگید شیه و میگید اختلاف اشیاء هم به صفات شده، پس اگر خدا شیه من و شما هم شیئیم، اختلاف خدا با ما و مخلوقات سر صفاتشه. پس شما یه تفکیک قائل شدید، صفتی رو از خداوند تفکیک کردید، گفتید صفت اضافه شده به یعنی به اصطلاح حملی شده به ذات، یعنی میگید مثلا خدا عالم است. پس اینجا ما یه شیعیت خدا داریم و یه صفتش داریم که ممکن در مورد مخلوقات هم همینطوره. ما مثلا در مورد نار میگه یه شیعیت ناره و یکی هم ویژگی صفاتی که نار داره، مثلا آتی میسوزونه، یا مثلا بس کنید که جهات دیگه که داره. میگه شما این کارو بکنید، بگید که خدا شیء لا کل اشیاء، شبیه اشیاء دیگه نیست. اذ الاشیاء تهلک و هو المهلک. میگه اینجا به خاطر اینکه شما در مورد همه اشیاء دیگه ما سوى الله که نگاه کنید، ببینید ویژگی مشترکش فناه، هلاکه، اینا از بین میره، یه لحظه هستن یه لحظه نیست. در حالی که خداست که مهلکه، یعنی اینا رو از بین میبره، خودش از بین نمیره، همیشه است، ازلی و ابدی است. این اختلافه، این میشه صفت اصلی خداوند، یعنی همون صفتی که ازش تعبیر به قدیم بودن میکردن، قد میگن ذات قدیم، باری تعالی، وجود قدیم، یعنی همین. خب هو المهلک لما یشاء منها. بعد میگه در قرآن مگه نخوندی که میگه قل ایو شیئن اکبر شهادتن قل الله فاخبر انه شیئن اکبر الاشیاء. خدا شیئه ولی بزرگترین شیئه، از شیئیتش رو نباید رد کرد. خب اینجا بعد در آخر میگه که اجرا علی نفسه و انه شیئن لیس کالاشیاء، که این او شیئیست به اسلام نه مثل سایر اشیاء. حالا میگه ممکنه، حالا ما یه حرفی میزنیم ولی خب جهمیه که ساکت نمیمونن، جهمیه ممکنه بگن که خب فإن سأل من الجهمیه سائل، میگه کسی این اینم سیستم کتابای کلامی قدیم بوده، شما تو کتابای مسیحی هم در اون دوره نگاه کنید همین، تو کتابای کلامی یهودی هم مثلا بوده، همون دوره قاسم رسی کسی به نام داوود مقمس که او هم یه کتابی داره به نام 20 فصل که موجوده، اونم شما نگاه کنید دائما همین شکلیه، یعنی به این صورت که گفتگوهایی است که میگه فئن قلت قلت، اگه تو اینو بگی من اینو میگم، اگه سوال کنی من جواب اینه، اگه این شبهه رو بکنی من جوابت اینجوری میدم. این تو تمام کتابای اون دوره بود. میگه فئن سأل من الجهمیه سائلون، اگر از جهمیه کسی سوال کنه، فقال هل الله شیئون، آیا خدا شیئه، قیل له نعم الله شیئون لا یشبه بالاشیاء، بله شیه ولی شبیه با اشیاء دیگه نیست، شما حق ندارید تشبیهش کنید با اشیاء دیگه. الاشیاء مشیعه، شیها اصلا شیعیت یافتن، یعنی شیعیت دیگه دیگه اینگاه گرفتن،
در حالی که شیعیت خدا ذاتیشه. به تعبیر بعدی شما ببینید وقتی میگیم ابن سینا میگه خدا چی؟ میگه واجب الوجود به ذاته. واجب الوجود به ذات، بقیه نه، واجب الوجود هم اگه بشن بلغیرن، در واقع ممکن الوجودن، بلغیر میشن واجب الوجود. اما اگر به اصطلاح علیتی برشون تکمیل بشه و موجود بشن، در حالی که خدا واجب الوجود به ذات، یعنی وجود از خودش، از کسی دیگه نگرفت. این جهان تعبیر اولیه است، میگه الاشیاء مشیعتون و هو سبحانه شیعون لا مشیع. خدا شیعه ولی مشیع نیست، شیعه را کسی دیگه نگرفته، خودشه. خب فإن قال أنت شيء قيل له نعم أنا شيء مشيع لا أني شيء غير مشيع والله شيء لا مشيع بل الله مشيع الأشياء لا يشبه ما شيع. ببینید اینا تعابیر، اصلا شما در کتاب بعدی دیگه این تعابیر رو نمیبینید، چون به جای شی دیگه وجود میاد، ولی اون زمان هنوز این بحث خیلی روشن نبوده. میگه خداوند شیعه ولی مشیع بقیه است، خودش که مشیع نیست، خودش شیعه از خودش. هنوز اینجا ما چیزی به نام بذات بذاتهی نداریم، به تدریج شروع شد به اینکه بگن بذاتهی یا لذاتهی، هنوز این مرحله اولی است. میگه والله شیء لا مشیع بل الله مشیع الاشیاء لا یشبه ما شیع و لیس فی قولی انا شیء والله شیء تشبیه لما فصلناه من معنى المشیع والمشیع. میگه وقتی که من میگم من شیئم خدا هم شیئه، اینجا تشبیه نیست. آقای جهمی که تو فکر کردی که خدا رو هم نمیشه شیء نامید، که گفتی مثلا الهیات تنزیهی باید اون مرحله برسه که دیگه تو خدا رو شیء نگوییم، میگه نه، وقتی من میگم من شیئم خدا هم شیئه که تشبیه نیست با اون معنایی که گفتیم. لأن قولی ایزن شیعون اسمون لازمون للجمی و جارن علا کل معنا، میگه برای همه هست. وقتی شما میگی شیع دیگه ربطی نداره، میگه بگید خدا بیرون از این دایر است. و ثابت علا کل موجود مشیع کان او یکون ولا یقضا به ایقاعه علی المسمین مفردن بلان. حالا بقیهش مفصل. بعد میگه که وقتی شما میگید مثلا یه ذره شیء فیل شیء فلان، این به اصطلاح شیئیتش رو مد نظر داریم، تا ما که میگیم انسان شیء، شیطان هم شیء. خب بعد توضیح مفصلی میده که میگه به همین دلیل ما میگیم آدم صلی الله علیه، یعنی آدم هم بشر شیء و ربنا تبارک تعالی شیء و هما غیر متماثلی. میگه اینا مثل هم نیستن. شیعیت چیزی نیست که بگیم که تماثل میگه، برخلاف اون چیزی که جهم میگه، چون جهم میگه که خود شیعیت یعنی به اصطلاح شباهت و تماثلی بین دو تا چیز، چون خود ذات شیع در واقع ایجاد تماثل کرده. حالا اینجا ببینید قدمی است به این سمت داره میره که میگه نه، شیعیت ایجاد صفت نمیکنه، چون تماثل و اختلاف توی شیعیت نیست. شیع فقط ذات نشون میده، میگه یه چیزی، یک ذاتی داره، یک حقیقتی داره، یک وجودی داره به این تعبیر. حالا اینکه معنای اینا چیه و به تدریج هر کدوم چه معنایی پیدا کرد و کم کم بحث وجود و ماهیت پیدا شد و تفریق وجوده، اینا بحثای بعدیست، ولی این میخواد در این مرحله خیلی ابتدایی بگه که نه، دو تا شی تماثلشون به شیعتشون نیست، از صفاتشون تماثل میاد یا اختلاف میاد. شما این اختلاف و تماثل رو نبرید توی شیعیت، شیعیت هیچی نیست جز این که فقط میگه هست، یعنی صرفا به اصطلاح شما وجود، به تعبیر عادی فلسفی شما حمله وجود میکنید، میگید فلان چیز هست، همین، یعنی فراتر از این نیست. شما این اگه بگید موجودیت رو که میگید معنای تماثل ندید. بعد میگه که خب مگه نمیگید که آدم مخلوق، ذره هم مخلوق است؟ میگه بله. فإن قال هل يتماثلان في انهما خلق الله، میگه مگه اینا شبیه هم نیستن در اینکه خلق خدا؟ میگه بله، خب هر دو شبیه هم در اینکه هر دو خلق خدا.
خلقیت این دوتا میره تو صفتش نه تو شیعیتش. فان قال ما فرق ما بین شیء و خلق و خلق، میگه خب این همینه. اون طرف مقابل میگه خب وقتی شما میگید که خدا چیزی رو شیعیت داد یعنی خلقش کرد، حالا اگه ما بگیم مثلا یه مورچه با یه مثلا فیلی هر دو مخلوقن یعنی چی؟ یعنی در خلق شباهت دارن. خب خلق هم که همون شیعیت دادنه، یعنی مشیع شدنه. پس وقتی ما میگیم دوتا به هم شباهت دارن در این که هر دو مخلوقن، پس این شباهت میره رو خود شیعی دیگه. شما چرا یهو اینجا که میرسه میگه شباهت در خلقه ولی بعد میگید در شیعی نیست، ولی در توضیح شیعی میگید که خلق یعنی همین مشیع شدن و چیز شدن. ببینید اینجا همون چیزای اولیه بحث وجود و ماهیته که تفکیک بخوایم بکنیم. میگه این که شما میگید که وجود داده، این وجود داده یا شیعیت داده خودش یعنی خلق شدن و این همون جاییست که شباهت بین انسان و فیل مثلا یا یه مورچه با فیل، دوتا یک شباهت دیگه ای ندارن جز دارین که هر دو مخلوق هم. هر دو یعنی شیء هم دیگه. پس این شیعیت. حالا اینجا هر سال اینه که حاصل رسی میخواد بگه که ها شباهت اینا در مشیع بودنشونه، نه اینکه اینا شباهتشون در شیء بودنشون. حالا ببین میگه که فاین قال ما فرق ما بین شیء و شیء و خلق و خلق قیل له ان الخلق اسم له خلاف و خلافه خالق ولو قال القائل الخالق مخلوق کذب. میگه وقتی ما میگیم خلق یه اسمیه، خلافش یعنی متضاد اون خالقه، چون چیزی که خالقه دیگه مخلوق نیست. اگه بگیم خالق مخلوقه دروغ گفته کسی بگه، ولی اگه بگیم الخوف ولو قال القائل الخالق شیئون لم یکذب، یعنی بگه کسی که بگه خالق شیئه دروغ نگفته. اونجایی اینا شباهت دارن که شما نمیتونید بگید خالق مخلوقه یا خالق خلقه، اما اگه بگید خالق شیئه اینجا دروغ نگفتید. یعنی این قضیه دروغی نیست. پس در واقع درسته که خلق اینو دو شبیه همه، یعنی خلق انسان و فیل یا مورچه و فیل، اما این و درسته که خلق یعنی شیعیت یافتن، اما اون چیزی که اینجا مهمه اینه که خالق شما میتونید بگید شیعه ولی نمیتونید بگید خلق. پس یه تفاوتی بین این دوتا هست. تفاوتش در اینه که خلق یعنی مشیع بودن نه اینکه شیعه بودن. شیعه بودن خدا هم شیعه، اون مشیع بودنه که معنای خلق میده و اون شباهت بین ذره و فیل اونجا میره توی به اصطلاح جایی که ما میگیم که به اصطلاح اونجا اون تفاوت مربوط میشه به تفاوت بین اشیایی که مخلوقن و این ربطی به صفاتش داره، ربطی به خود شیعیتش نداره. و الخالق و خلاف المخلوق و لا یوجد لشیء خلاف الا شیء مثله موجود. میگه که اگر که شما بگید خدا مخالف ماست، یعنی این که یعنی مثلا خالق یعنی خلاف داره با خلق، یعنی مثلا یه حقیقتیست که خالق یعنی چیزی خلق نیست، خلاف خالقه. میگه خلاف جاییست که یه وجودی باشه تو بین اعدام، به تعبیر بعدی ها که میگه لا میزت الاعدام، در اعدام که تمایزی نیست. اون چیزی که دو تا چیز رو به هم متفاوت میکنه و اختلاف میده در بین دو چیزی که هست وجود داره. درسته که خلافشون میره رو صفاتشون، ولی این دو تا صفات بار میشه رو وجود داشتنشون. اگر که دو تا چیزی خلاف هم باشن میگیم خالق خلاف خلقه یا مخلوقه، حرف درستیه، ولی این خلاف زمانی است که این دو تا موجود باشن. خب بعد میگه که فلا شیء الا موجود، این نتیجه بحث. یه شیء چیزی نیست الا، یعنی شیء چیزی نیست الا موجود، یعنی ما شیء که میگیم یعنی موجود.
ولا موجود لا یکون لا خلاف ولا یکون خلافا. فإن قال قائل ان لا شی خلاف شی، اگه کسی بگه لا شی که خب خلاف شیه، یعنی اینکه پس ما وقتی میگیم لا شی مگه نمیگیم لا شی اونی که میگیم شی، پس اینکه دوتا خلاف هم دیگه. چطور شد که شما گفتید خلاف خب فقط تو موجودات خود لاشه یا عدم هم خلاف وجود دیگه، خلاف شی، اینجاست چطوری پس شد؟ قیل له قد ما قد انبعناک ان الشی خلاف شیء ولا یکون شی خلاف لا شی. ما گفتیم که شی خلاف شیء، یعنی چیزی که شیء تونه خلاف یه شیء دیگه باشه. ولا یکون شیء خلاف لا شیء ولا یکون لا شیء له خلاف. ما نمیگیم که لا یکون خلاف شیء، لا شیء ببخشید لا شیء خلاف شیء، ما هم چیزی نگفتیم. درسته که شیء غیر از لا شیء، ولی ما از اینجا ازش با صحبت از خلاف نمی کنیم. ولا یجوز ان یقال للاشی اتفاق ولا اختلاف. میگه برای اینکه لاشی اصلا اون که عدم مطلقه، ببینید اینجا بحثهای اولیه بحثهای خیلی مهم فلسفی است که بعدا شکل گرفته. میگه ما وقتی میگیم که خود به اصلا چیزی لاشیه، این نه اتفاقی براش ممکنه نه اختلافی، چون هیچ عدم مطلق هم هست، یعنی از عدم شما خبری نمیتونید بدید. عدم مطلق، عدم مطلق این چیزی که اصلا صفت وجود نمیگیره، شیئیت نمیگیره. خب لأن هذا عدم لا یتوهم، میگه این چیزی که عدم تو وهم ما حتی نمیاد، چیزی که در وهم ما حتی نمیاد، شما نمیتونید بگید که اون لا شیئی که عدم محضه توی توهم ما هم نمیاد، این خلاف شیه، چون خلاف و وفاق، اتفاق و اختلاف به تعبیر خودش اینا مال شیه هاست. خدا بله شیه، اما و میتونیم بگیم که خدا مثلا خلاف اشیای دیگه است، لا کل اشیا، اما نمیتونیم بگیم که عدم خلاف شیه. تو وقت در اون صورت بگید که چون خب عدم همون لا شیه، لا شیه شد خلاف شیه، پس اینجا باز بس از سر گرفته بشه که یه چیزی که لاشیه چطور اختلاف پیدا کرد با شی، در حالی شما قبلا گفتید که اختلافات همه بر میگرده به صفات و اینجا لاشیه و شی با هم دیگه خلافی ندارن. میگه که برای این که حالا میگه اگه سوال کنن که به اصطلاح اگه که تو بگی شیعی و شیعی و بعد بگید لا یشتبهان که اینو با هم شبیه نیست، بعد میگه بعد میگه قیله، حالا میگه انی ثبتهما و نفیت عنهما العدم و اخرجتهما من التعطیل. میگه وقتی من میگم یه دو تا چیزی شیعه، اون چیزی که من در نظر دارم اینه که میخوام اینا رو تثبیت کنم، یعنی اثبات کنم، بگم اینا هستن. لا شیء اصلا نیست، در وهمم قرار نمیگیره و ازش خبر نمیتونم بدم، ولی وقتی شیء شد میتونم ازش خبر، شیء اون چیزیست که میشه ازش خبر داد و چیزیست که حالا این که ازش میشه خبر داد خیلی بحث‌های مهمی بعدها، شاید به اصطلاح چند صد سال اومد یه بحثی مطرح شد نام شیعیت معدوم در بین معتزله که بر اساس همین حرف بود، یعنی اینکه چیزی که ازش میشه خبر داد اون شیعه، بعد میگفتن حتی معدوم هم شیعه چون معدوم ازش میشه خبر داد. حالا اون یه بحث دیگه‌ای بود که در مرتبط با همین بحث. اینجا میگه که نه، میگه من وقتی که میگم دو تا چیزی شیئن، یعنی میگم این دو تا چیز من تثبیتشون میکنم، ازشون عدم رو نفی میکنم، منظورم اینه فقط. و اخرج تو همومنت تعطیل، از تعطیل خارجشون میکنم.
یعنی وقتی میگم خدا شیعه، یعنی میخوام بگم خدا تعطیل نیست، خدا هست. به همین دلیل هست که اهل سنت به جهمیه میگوتن معطله، میگوتن اهل تعطیل، یعنی میگن خدا اصلا نیست. حالا البته در مورد اهل سنت میگفتن حتی شما اگه صفات خدا رو هم نفی کنید، یعنی معتزله هم میشدن معطله، چون چیزی که صفت نداره یا صفت به معنایی که سنی ها و اشاعر مد نظر داشتن، گفتن کسی باور نداره این که تعطیل ذات کرده اصلا. به همین دلیل بوده اینا اهل تعطیل هم. و بعدها مطرح میشد که توحید حقیقی که چیزی است که بین تشبیه و تعطیله، یعنی اینکه آدم نه سراغ این بره که خدا رو تشبیه کنه با مخلوقاتش، نه اینکه تعطیلش کنه. اون توحید واقعی، حالا این رو بعدا خواهیم گفت. میگه من در اینجا که وقتی دارم میگم که دو تا چیز شیئن، منظورم اینه که ثبتهما و نفیت عنهما العدم و اخرجتهما من التعطیل. بعد میگه فإن قال لما قلت لا شيء، میگه چرا میگی لا شيء، قلت لنفس اینجا، البته من کتاب خوب خونده نمیشه چون مشکل سکن شده، میگه فإن قال لما قلت لا شيء، حالا و قلت لا شيء لاخراجه من الوجود، میگم که معناش اینه که میگه که اگه من یه چیزی میگم لا شيء، یعنی که وجود نداره، اخراجش از وجوده. وقتی میگم شیء یعنی میخوام بگم اخراجش میکنم از تعطیل، وقتی میگم لا شیء میخوام بگم اخراجش میدن وجود. ولیس قولی هذا شیء ولا شیء تشبیه ولا غیر تشبیه، اگه من میگم یه چیزی شیء و یه چیزی غیر شیء، اینجا دیگه تشبیه نیست. اینجا شما نیا بگو که وقتی شما میگید شیء و لا شیء، چون دو تا خلاف همه، و خلاف جاییست که نوعی از شباهت وجود داره. مثلا میگه دو تا چیزی هست که اینجا مثلا با هم اختلاف دارن، میگه من منظورم مثلا این نیست، چون خلاف شی لا شی نیست. لا شی درسته که شما به اصطلاح لای نفی میرید سر شی که شما فکر میکنید خلاف شیه، ولی لا شی عدمه، هیچی نیست، حتی تو وهمم قرار نمیگیره. به همین دلیل بین شی و لا شی تشبیهی وجود نداره. منظور من وقتی میگم که هازا شیئون ولا شی، ولیس قولی هازا شیئون ولا شی تشبیهون ولا غیر تشبیه، اصلا در مقام تشبیه نیستم، چون اصلا در مقام صحبت سر صفات نیست، جایی نمیره که مبنای برای اختلاف یا تماثل باشه، خلاف و تماثل باشه. لا شی فقط اینه که یعنی یه چیزی میره تو تعطیل، اخراج از وجود میکنه. اینجا من نمیخوام تشبیهی بین این دو تا قرار بدم. بنابراین وقتی که شما میگید لا شی، یعنی یه چیزی رو از تمام اون حقیقت شیئیت که همون وجوده در آوردید. اگه شما بگید خداوند، حالا بعدن هم خواهیم گفت که بگیم خدا خلاف اشیاءه، این خلاف اشیا رو نه بر روی خلاف شی که بگی لا شی بشه، اون در مقام شی هیچ خلاف و تشبیه و تماثل نیست، اون میره تو صفات، اون مرحله بعده. اون وقت ما میتونید بگید خدا بله لا کل اشیا، ولی تو خود شیئیت ما خلافی نداریم. بین شی و لا شی هم در واقع خلاف نیست، ظاهرش ظاهر خلافه چون لای نفی آوردید، لای نافیه در واقع اومده، ولی این در واقع لاشی خلاف شی، چون لاشی اصلا هیچی نیست، عدم محض، در توهم هم نمی گنجه. بنابراین شما چیزی رو میتونید بگید این الف غیر از بس که هر دو باشه، وقتی یکی اصلا نیست شما نمیتونید بگید که الف غیر از بس یا مثلا خلاف بس، این زمانی است که هر دو اون ثبوتی که یا تثبیت یا اثبات رو براشون به اصطلاح قائل بشی. خب میگه که و قول القائل هذا شيء و هذا شيء لا يجب به تشبيه، لان التشبيه لا يجوز الا على ضد او مثل،
میگه تشبیه اونجاییست که ما یه چیزی میگیم مثلا یه چیزی مثل چیز دیگه است یا میگیم ضد اونه. این مثل و ضدیت، مثلیت و ضدیت، اینا تو شی نی ربطی به شی نداره. اینا برمیگرده به صفات شی. حالا شما خدا صفاتی داره، میگیم علم خدا از نوع علم ما نیست، پس بنابراین خدا خلاف ماست، این میشه. اما شما نمیتونید بگید که دو تا چیزی که به اصطلاح مثل شیء و لا شیء اینجا خلافی بود یا مثلی یا ضدی وجود داره، چون جا وجود نداره پس تشبیه هم وجود نداره. خب وعلم ان الضد هو غیر الخلاف، یه ضد غیر از خلافه. و بیان ذلك ان كل ضد خلاف و ليس كل خلاف ضد، میگه هر ضدی خلافه ولی هر خلافی ضد نیست، چون شما به چیزی از خلاف هم دیگه ولی ضد هم نیستن. و ضد هو المضاد و الخلاف هو الغیر الذی ليس بمضاد. وقتی شما یه چیزی میگید با این متفاوته یا خلاف اونه، لزوما به معنای تضاد نیست. حالا وذلك لانك تقول هذا خلاف الله، مثلا اشیاء عالم خلاف خدا، ولا تقول هذا ضد الله. پس ما خلاف خدا میتونیم بگیم ولی ضد خدا نمیتونیم بگیم. به یه معنا میخواد بگه که شما شی و لا شی رو بگید ضد همه، به تعبیری به سلام. حالا البته با تسامح، چون اصلا لا شی هیچی نیست، اصلا ازش وصفی هم نمیشه کرد، ولی میگه که خلاف بودن، چون ضد خلاف بودن غیر از ضد. بعد میگه فان قال قائل، اون یکی از همین جهمی ها بیاد به ما بگه که ما بالو که اذا قلت لا شی لا یقع اتفاق او اختلاف، میگه چرا مثلا چه اشکالی داره که بگیم که وقتی میگیم لا شی لا یقع اتفاق او اختلاف، یعنی وقتی میگیم لا شی نه اتفاقی صورت گیرده نه اختلافی. در مقام جواب میگه لا شی ان لا شی عدم العدم ليس بموجود ولا هو موهوم ما هو فيكون له شبه. میگه که میگه لا شی عدمه، اینجوری باید بخونیمش، ان لا شی العدم، العدم ليس بموجود، جا اشکال تا حساب تا چاپ تا اشکال داره، العدم ليس بموجود ولا هو موهوم ما هو فيكون له شبه. خب میگه که عدم که موجود نیست، خب این حتی به وهمم نمیاد که بخوایم برای شبهی در نظر بگیریم. شی اثباته و وجوده و موهومه، یعنی به وهم انسان میاد، یعنی چون حالا تعبیری در ذهن انسان آدم میتونه ازش تصور داشته باشه، این تعبیر وهم اون وقت به کار میبرن. بعدا البته تفکیک میکردن بین به اصطلاح مراتب مختلف ادراک و عقل. اینجا میگه موهوم، میگه چیزیست که یعنی تو وهم ما میاد، ما میتونیم ازش تصوری داشته باشیم. اذا قلت شی ما هو و ای الاشیاء هو الا رب العالمین فانه شیء خالق الاشیاء و ليس كالاشیاء. میگه خدا بله خالق اشیاست و خالق بودن خلاف مخلوق بودن و مشیع بودنه، و نه اینکه خودش شیء نیست، شیء خالق اشیاء هست. وقتی خالق اشیاء هست یعنی مشیع اشیاء هست. پس از جهت اینکه مشیع نیست مثل سایر اشیاء، اینجا میتونیم بگیم که پس خلاف داره با اشیاء دیگه و ليس كالاشیاء، پس اینجا خلاف درست میشه. خلاف خدا با بقیه در اینه که خدا مشیع نیست، یعنی شیعیت به تعبیر بعدی ها از ذاتش از غیر نیست، بقیه از غیر باید بگیرن، یه خدا باید باشه که اون دونا به اصطلاح شیعیت رو بده. بعد میگه که وقتی من میگم شیع لیس فیه تشبیه، میگه در پس بنابراین وقتی من باز تأکید میکنم وقتی میگم شیع برای خدا، من نمیخوام تشبیه به کار برم. و میگه خب زمانی که من میگه فاما شیء و شیء فلیس فیه
اشتباه المعانی. وقتی ما میگم شیء، میگم شیء، اینجا اصلا تشبیه در کار نیست. اصلا شیئیت بستر یا مثلا مبنایی برای مثلیت یا خلافیت قرار نمیده که بخوایم روی خود شیئیت بخوایم به حساب بکنیم و بعد بگیم که یه اشتباه معانی صورت گرفته. و این استوا قول و شیء و شیء، درسته من میگم این شیء اونم شیء، ولی اینجا اصلا راهی برای اشتباه معانی و تشبیه نیست. میگه که وقتی ما میگیم الخنزیر و شیئون، میگیم که خوک شیئه و الکلب و شیئون، سگم شیئه، بعد میگیم ولی انسان و شیئون، میگیم انسانم شیئه، و لیسه ها در اسم الذی هو اثبات لشیء مبهم مدحن ولا تحجینا. حالا میگه از یه راه دیگه درست میکنه، میگه وقتی مثلا میگیم نام شیئن، ما داریم مدح میکنیم، چون مدح مربوط به صفته، یا تحجینه، مثلا داریم بدی طرف رو میگیم. وقتی میگیم مثلا فلانی شیئه، یا داریم مدحش میکنیم، یا داریم مثلا ذمش میکنیم، تحجینش میکنیم. میگه این یه اثبات نشه مبهم، یه چیز مبهمی. ببینید تعبیر مبهم یعنی که این شیئیت هنوز به اصطلاح ما از ماهیتش صحبت نکردیم که چه ماهیتی داره، ماهیت انسانی داره، ماهیت حیوانی داره، نه، یه شیء مبهمه هنوز ماهیت. ببینید این تفکیک اینجا اولین جاییست که تفکیک شده بین وجود و ماهیت. این تفکیک وجود و ماهیت که در واقع اصل فلسفه ابن سیناست، این ریشه هاش به اینجا میرسه. میگه اثباتون به شیء مبهم، یه شیء مبهمی است که وقتی من میگم این خنزیر و کلب و انسان ناشیئن، من نمیخوام مدح کنم یا ذم بکنم، فقط دارم اثبات لشیء میکنم، میگم یه چیزی هست. اذا کانت التسمیه مبهمه مفرده فی الذکر و لذلک لم یقع به تشبیه اذا قلنا ان الله شیء و الانسان شیء. میگه پس بنابراین چه تشبیه نیست. حالا بعد سوال میکنه، میگه ممکنه طرف مقابل بگه که شما وقتی میگید خدا شیعه، اصلا این رو به یه چیزی ازش نامش بردی که در واقع مدحی در حق اون نیست. وقتی میگیم که مثلا میگیم خدا واحده، کریمه، عزیزه، خب، یا مثلا لیس کل اشیاء، این مدحه، تعبیر مدح به کار میخواد ببره، ولی در واقع منظورش هم صفته. یعنی میگه که اینا صفته، شما وقتی میگید خدا کریمه یا عزیزه یا عالمه، اینا صفته، ولی وقتی که میگید خدا شیعه، منظور به اثبات صفتی براش نیست، وجود داشتنش اثبات صفتی. اینکه وجود، اینکه اثبات صفت یا نه، بعدا تو کلام معتزلی و بعد تو فلسفه ابن سینا خیلی دیگه این مسئله مهم میشد. یعنی خیلی از بحث ها برمیگرده به همین نکته. اینجا میبینید که هنوز اینا مسئله داشتن در اینکه خدا رو باید ما شی بگیم یا نه، چون خود قرآن گفته بود که لیس کمثلی شی. از اون طرف قرآن، همین که قرآن میگه که لیس کمثلی شی، بعد میگه که خدا سمیع بصیره، خب اگر که مانند او هیچ شیئی نیست، چرا قرآن بلافاصله گفته و هو سمیع البصیر؟ خب سمیع و بصیر بودن که خب ما هم انسان ها هم سمیع و بصیر هستیم. اگه بنا باشه که کسی شبیهی نداشته باشه، بعد بلافاصله شما بگید سمیع و بصیر، معناش چی؟ همینجا مبنای اختلاف بین معتزله و جهمیه از یک سو و حنابله بود، یعنی اصحاب حدیث و از اهل سنت و اشاعره بود. میگفتن که شما خود قرآن میگه لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر، این در واقع میخواد بگه خداوند شبیه نداره، ولی نه اینکه صفاتی که ما برای خودمون در نظر بگیریم اینا رو به خدا نتونیم نسبت بدیم. معتزله میگفتن نه، را خواهیم خون، معتزله میگفتن همین اثبات صفات به این معنا، شما بگید سمیع بصیر از جنس سمیع بصیر بودن ما، این یعنی همون تشبیه، همون نیست که قرآن میگه لیس کمثلی شیء. در واقع قرآن میخواد بگه لیس کمثلی شیء، درست خداوند شبیه نداره، مثل نداره، ولی بلا فاصله گفته سمیع و بصیر،
اینجا میگفتن آیا ما باید به سمت الهیات تشبیهی بریم، بگیم خدا سمیع بصیره، مون تو حالا مثلا بگیم که خدا سمیع و بصیره اما شبیه بقیه نیست، بقیه چشم دارن، مثلا دو تا چشم دارن ولی خدا مثلا چشم ظاهری نداره، جور دیگه سمیعه، ولی واقعا سمیعه. و همینجا بود که ما تو بحثای عقل و نقل خوندیم دیگه، حنابله تا اونجا رفتن که گفتن اصلا خدا چشم داره، قرآن میگه خدا عین داره، عین الله، چرا چشم نداشته باشه؟ شما بگو خدا چش شبیه چشم ما نیست، مثلا گنده تره یا مثلا یه جور دیگه است، ولی نگو که چشم نداره. چون بعد خیلی جالبه تو بحثاشون میگفتن، حالا که در یه دوره ما اونجا گفتیم که حنابله در یه دوره شروع کردن گفتن ما هم بریم بحثای کلامی بکن، بعد کم کم بودن بحث میکردن میگن خب سمیع بودن لازمش اینه که انسان ابزار مثلا دیدن رو داشته باشه، بعد میگن خب پس خداوند رو نمیشه گفتش که ابزار دیدن رو نداره، پس بنابراین خدا هم چشم داره منتها لیس کمثلی شی، یعنی چشم شبیه چشم خدا دی بقیه نیست. بعدش هم خوب بودن قرآن هم که گفته عین الله، پس بنابراین یا ید الله یا مثلا چیزای دیگه میگن، پس بنابراین ما میتونیم بیایم بگیم که خداوند همه اینا رو داره ولی جوری داره که شبیه نیست، در حالی که بحث معتزله و بعد خیلی بالاتر از معتزله جهمیه اینه که نه، شما تمام اون چیزایی که میایید اون رو مبنا قرار میدید برای تشبیه باید از بین ببرید، صفت به معنایی که ما صفت داریم و تفکیک از ذات میکنیم این برای خدا ممکن نیست، و این مسئله اصلی بود. حالا اینجا که میگه که وجود و ذات خدا یا شیعیت خدا زمینه‌ای برای خلاف و تماثلش نیست، پس باید خلاف و تماثل رو اگه واقعا خدا شیعه باید برد توی صفاتش، پس خدا صفت داره. خب جهمیه به همین دلیل میگفتن پس آقا نفس شباهت نه، برای اینکه میره تو صفات و این موجب میشه که خداوند صفاتی زائد داشته باشه، پس اصلا شما بگو شیعی نیست که هر گونه شباهت از بین بره. چون شما وقتی بگید شیعه ناچارید بگید که خلاف بودن اون نسبت به اشیاء در عالم بر نمیگرده به شیعیت، بر میگرده به صفات، پس باید اول اثبات صفات کنید، در حالی که نمیخواستن اثبات صفات کنن. این مشکل اصلی معتزله بود که حالا ما در جلسات بعد بحث میکنیم که ما چگونه هم خدا رو شیع بگیم وجود یا شیء، ولی در این حال بگیم که این وجود یا شیء به نحوی است که اختلافش یا تماثلش یا مخیم بگیم لیس کمثل شیء شبیه چیزای دیگه نیست، این با وجود این که به خود شیعیت بر نمیگرده، اما یک کاری نکنیم که این به صفاتی برید زائد بر شیعیت خدا یا ذات خدا، در اون صورت دیگه اون وقت خدا میشه اون وحدت خدا از بین میره، چون میشه خدا یه وجودی مثل ما، یعنی یه شیعیتی داریم و یه صفاتی هم بر ما زائد هست. اونا نمیخواستن انجام بدن جهمیه که به اون مرحله رسیده بودن. بنابراین چالش معتزله این شد که ما چگونه میتونیم خدا رو هم شیع بگیم هم در این حال بگیم این شیعی است که درسته که اختلاف و تماثل و اینا از شیعیت نمیاد، از صفات شیعی میاد، اما خدا صفاتش از قبیل صفات بقیه نیست، یعنی در واقع صفت نیست، ولی به یه معنا اصلا اینا میگن نفی صفات، یعنی میگن شما صفت که میگید یعنی مثل ما و شما، ما میگیم مثلا فلانی عالمه یا مثلا قدرتی داره یا مثلا شجاعه، این یعنی چی؟ این به این معنا خداوند رو نمیتونیم عالم بگیم، یعنی در واقع به یه معنا نفی صفات هست. خب حالا اینجا چالششون این بود که پس اگر اینجوری قرآن که میگه لیس کمثلی شی و هو السمیع البصیر، این سمیع و بصیر بودن رو به چه معنا باید بگیریم؟ اگر این سمیع و بصیر بودن به شیعیت مربوط میشه، یعنی شما گفتید صفات و وجه تماثل و اختلاف برمیگرده به خود شیعیت، و پس شما خدا رو شبیه بقیه کردید، چون شباهت و اختلاف از اونجا آمده، از خود شیعیت آمده. اما اگه مثل قاسم رستی بگید که نه از شیعیت هیچی نمیاد، همه از بعدشه، یعنی مرحله بعد که صفاته، در اون صورت شما باید بگید خدا صفت داره، اون وقت این از کجا آمده؟
پس صفات خدا شما مجبور میشید به اثبات صفات. همونطور که عرض کردم این چالش اصلی بود. اگر بگیم که سمیع و بصیر هم هست، بلافاصله قرآن هم گفته، اینو باید چگی معنا کرد؟ آیا معناش اینه که این سمیع و بصیر بودن معناش اینه که ما یه اثبات صفت داریم میکنیم، یه صفتی که زائد بر شیئیت، اونو نمیخواستن قبول کنن چون اون در واقع تفکیک شیئیت خداوند از صفاتش بود، کمان که اشاعره مثلا میکردن. بعد اشاعره میگفتن خب این صفات قدیمیه، یعنی برای اینکه خب میگفتن صفت که اگه چیزی باشه که متجدد باشه و دائما پس ما علم بیاد بره، مثلا امروز بنده یه چیزی میخونم بهتر از دیروز، خب خدا از این قبیل نیست. مثلا خب نه، اینا صفات قدیمه. بعد اینکه این صفات قدیم چگونه به ذات نسبت داده میشه، وقت بحثایی میکردن اشاعره که اینا معانی قدیم هند و از این قبیل. معتزلی که نمیخواستن در حرفا بزنن. پس بنابراین این سمیع و بصیر از کجا میاد؟ اگه به معنای صفته، این خلاف همه این حرفایی که قاسم رسی اینا داره میزنه و میگه اصلا ربطی به شیئیت نداره، مربوط به صفات و شیئیت چیزی نیست که بخواد مبنای توصیف قرار بگیره. اونا باید یه جوری صفات سمیع و بصیر رو یا عالم و قادر بودن رو برای خدا اثبات میکردن بدون که اثبات کنن. این معنا یعنی بدون که چون اثبات یعنی حمل چیزی بر چیزی، موضوعی بر محمولی بر موضوعی، یعنی اینکه شما بگید یه چیزی، مثلا بگید فلانی مثلا عالم است، فلانی جاهل است، این حمل یا این نوع توصیف در حقیقت یعنی همون جنبه اثباتی، اثبات صفات. میگن ما این کارو نمیخوایم بکنیم، اثبات سمیع بودن بر خدا نمیخوایم بکنیم، به این معنا که سمیع رو بگیم یه صفتیه که حالا داریم حملش میکنیم بر ذات خداوند، بلکه میخوایم بگیم خدا سمیعه بدون اینکه صفتی رو اثبات کرده باشیم. حالا با توجیه میکنن که چگونه این ذات و شیئیت خدا یه مرحله است که در این حال سمیع هم است بدون اینکه صفتی خارج از ذات یا تفکیک شده از ذات در نظر بگیریم. جلسه پیش گفتیم که بعضی ها میگفتن که خدا کله علم، همش علمه، همش قدرته. چرا؟ چون میخواستن بگن که ما نمیخوام یه صفتی رو به خدا نسبت بدیم، خود اون شیئی که هست خودش علمه، قدرته. وقتی سوال پیش میاد که این علم و قدرت رو شما دارید میگید شیئیت خدا یا وجود خدا علم و قدرته، در اون صورت این وجود خدا مگه با وجود من و شما فرق میکنه؟ وقتی میگیم خدا موجوده و بگیم به اصطلاح حیوان موجوده یا انسان، فلان انسان موجوده، زید موجوده، میگه فرق میکنه. این نسبت دادن وجود چه فرق میکنه در هر دو؟ هر دوش یعنی که ما داریم اثبات میکنیم یه ذاتی رو. به قول قاسم رسی میگه که یعنی معناش اینه که یعنی فقط من دارم میگم که اثبات و شیء یه چیزی هست. خب اگر این دوتا وجود به یه معنا به خدا و انسان نسبت داده میشه، پس این صفت علم که میگیم کله علم، یعنی وجود کلش علمه، از کجا آمد؟ چطور در مورد انسان اینه کلش علمی است؟ مگر اینکه یا بگیم که مثل اشاعره بگیم صفت علم یه صفتی است که غیر از ذات، یا اینکه بگیم که یه چیزی است عین ذاته. وقتی عینیت ذات چه نسبتی با همون وجود یا شیئیت خداوند داره؟ چطور اینجا ذات شیء خدا مقتضی علم مطلق و قدرت مطلق ولی در مورد ما مقتضی نیست؟ پس یه فرق بین این دو تا شیء صورت گرفت. پس این نشد که قاسم رسی گفت که شیئیت در مورد خدا و انسان یکیه. این در واقع چالش اصلی بود که ما چطوری وجود خدا یا شیئیت خدا رو بفهمیم، در ضمن این که ما خدا رو شیء میدونیم و شیء بودن شباهتی با مبنایی برای تشبیه ایجاد نکنه. چون وقتی شما بگید صرفا من دارم میگم یه چیزی هست و اصلا هیچ معنای توصیفی نداره، در اون صورت این اثبات چگونه ممکنه در حالی که بلافاصله میگید این شیء با تمام شیئیتش وقت عالمه، در حالی که مثلا انسان عالم نیست و اون
احساس صفتش زائد بر ذاتش. این در واقع چالش اصلی بود که حالا تو جلسات بعد ما متنایی که میخونیم شما خواهید دید که در این موضوع به اصطلاح اظهار نظر میشد، بحث میشد و گفته میشد که این دقیقا چه اتفاقی افتاده و چگونه با تفسیر کردیم مسئله رو. یعنی به این معنا که چگونه میشود تفسیر کرد که خداوند با وجودی که وجوده و ما هم وجود داریم، ولی وجود خداوند یه جوری است که اقتضای علم میکنه بیان که ما تفکیکی قائل بشیم بین این اقتضا و خود ذات. خب بعدها که مثلا فلاسفه اومدن گفتن که خدا واجب الوجود به ذاته، اومدن یه راه حلی گفتن واجب الوجود به ذات، این وجود به ذات همه داستان همینه، وجود به ذات بنابراین واجب الوجود من جمیع الجهاته، یعنی علمش هم واجبه، قدرتش هم واجبه، سمیع و بصیر بودنش هم واجبه، حکمتش هم واجبه، یعنی تمام وجودش عین حکمته. خب حالا پس اینجا بود که گفتن که ما باید ببینیم که نسبت دادن وجود به انسان یا حیوان و نسبت دادن وجود به خداوند اگه یکیه چطور در یه جا اقتضای وجود میکنه در یه جا اقتضای امکان میکنه. این بحث اصلیه فلسفه ابن سیناس و بعد ملا صدر. تمام بحثایی که بعداً صورت گرفت مثل بحث اصالت وجود اینا تهش به اینجا میرسید. میگه اگر که در حقیقت شما میبینید که خداوند واجبه و بقیه غیر از خدا ما سوى الله ممکنه، این چه ویژگی میده؟ و این نسبت دادن وجود وقتی میگیم خدا موجود است و انسان هم موجود است، این به چه معناست؟ این وجود در این معناش؟ و وقتی میگیم خدا وجوده به عنوان حقیقت وجود، اون به چه معنایی از وجود منظور اون هست؟ آخه یه تفکیک قابل شدن بین این وجود به عنوان یه عرض عام که میگیم فلانی موجوده، خدا موجوده، انسان موجوده، حیوان موجوده، و اون حقیقت وجودیت و حقیقت وجود که بعد اون خودش اساساً به اصطلاح اصیله، یعنی اون تحقق خارجیه، و در مورد خداوند این بذاته، در مورد بقیه بلغیره، یعنی ممکنه. اینجا بحث اصالت وجود مطرح شد و خب البته برای زمان ابن سینا اینا هنوز اینا هم چالش های خیلی مهمی بود که حالا ما تا اندازه اشاره خواهیم کرد. بنابراین میگه که در واقع میگه که والله شیئون لیس کل اشیا فیکون ذلك مدحه. میگه این که خدا شیئی است که لیس کل اشیا، این کل لیس کل اشیا در واقع صفت خداست. خب حالا اینجا یه نقطه تکرار داره حرفاش، و قول القائل للشیء هذا شیء کلام مرسل غیر مقرون به ما بهی یتجلی المعنا فلیس بذم ولا مدح. میگه وقتی که ما یه چیزی میگیم شیء، نه مدح نه ذم، صفتی نیست. که قول که عرفت شیئا ولا یکون المعروف عندک مذموما ولا ممدوحا. میگه وقتی تو میگی من یه چیزی رو شناختم یا مثلا یافتم، این کلام معناش این نیستش که مثلا من یه مدحی نسبت بهش دارم میکنم یا ذم میدارم میکنم، تا اینکه بعدا مثلا یه چیزی اضافه کنی حتی تقارنه به کلام آخر، بعد بگی مثلا فتقول عرفت و شیئا هو صالح، مثلا یه چیزی شناختم که صالح، خیلی خوبیه. میگه این که شیء اینجا میگه هیچ چیز، نه توصیف، نه مدح، نه ذم. بنابراین اینجاست که خدا رو هم شیء میتونید بگیم، چون اگر شما گفتید وصف و مدح و ذم، اونجا میتونید بگید که پس شما یه وصف و صفتی به خدا چسبوندید. ایراد کار جهمیه به قول، یعنی از دیدگاه قاسم رسی اینه. البته قاسم جهمیه نادان نبودن، مسئلهشون همین بحثی است که عرض کردم، یعنی صحبتشون سر این بود که این شیئیت باید مبنای صفت باشه، و اگر مبنا شد اون وقت دیگه خودش میشه تشبیه، یعنی
همین که بگیم که خدا شیء است و بعد بر اساس شیئیتش بگیم که خلاف اشیاء دیگه است، وقت میشه خود این خلاف بودن میشه توصیفی و بنابراین وصفی به خدا دادن که این موجب تشبیه است. قاسم رسی میگه که نه، شما این کارو نکن، شما نگو که اینا مدح و ذم نیست، بلکه این صرف اثبات. فلا یدرک به قولی که هادا شی و هادا شی، به اصطلاح اطلاف ولا اختلاف، یعنی نه وفاقی است نه خلافی است. فلا ترسل القول على الله بانه شيء الا مقرونا بكلام اخر فتقول شيء لا كلاشيء. البته وقتی میگه خدا شیئه زود بگو لا کلاشیا، یعنی نگو که خدا شیئه که بعد یکی بگه که پس اینم ما شیئیم پس ما از همه عملی قبیلی، میگه نه زود باید گفت لا کلاشیا. و بعد وقتی که گفتی لا کلاشیا با این صله‌ای که در کلام میاری معناش اینه که مدحی داری در مورد خدا میکنی، اینجاست که وصف خدا کردی، یعنی اینجاست که داری میگی خدا یه چیزیست که خلاف بقیه است. و این تمام بحثی بود که در قسمتی از این کتاب هست، ما حالا تیکای دیگه شون شاید به مناسبت هایی بخونیم، که میاد ردیه ایست بر حرف جهمیه که نظر جهم رو میخواد رد بکنه. من چون فرصت زیادی نداریم، اگه اجازه بدید بحث من این دفعه می‌خواستم بحث زرار ابن عمرو بکنم، چون اون همچین متکلمی است که مال قرن دوم و از اون خیلی حرفات دیگه درست میشه و میشه خیلی نتیجه گیری ها کرد و از اونجا به بحث های دیگه رفت. قبل از اینکه به اون بحث در جلسه آینده بپردازیم، یکی دو تا نمونه از اون نوع برخوردی که در کلام مسیحی گفتم که وجود داشته، یه نمونهش رو از کتاب ابو قره میارم که اونجا خیلی جالبه. میگه که میگه اگه این مسلمان ها به ما ایراد بگیرن برای مسئله مسیح و اینا و اعتقاد به خود الهیت مسیح و اینا، بعد میگه که و این قال غیر که من یدعی الایمانه انه لا یقبلها کله فذاک یقول لا محاله ان الله جالس على العرش. میگن خودشون میگن خدا رو عرش نشسته. ببینید این آدم مثلا اواخر قرن دوم اول قرن سوم اینو نوشته، همون زمانی که احمد ابن حنبل در دوره مهنه همین حرف رو اومده گفته، روایت میگه که خداوند بر عرش نشسته و به اصطلاح جلوس بر عرش رو میگفتش که من تشبیه نمی کنم، من نمیگم چطوری نشسته ولی نشسته. شما اگه میگید که لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر، وقتی صفات خدا میاد بله شبیه نداره، سمیعه ولی شبیه سمیع بودن ما نیست، بصیر شبیه بصیر بودن ما نیست. میگه رو خدا رو عرش هم نشسته ولی نگو چطوری نشسته. تعبیر میکردن بلا کیف، یعنی مثلا الهیت و بلا کیفی، میگفتن ما یک خدایی رو میشناسیم که صفاتی داره، اثبات صفت میکنیم، ولی چون کیفیت براش قائل نمیشیم بنابراین این الهیات تشبیهی نیست. به تعبیر احمد بن حنبل نه، میگفتن بلا کیف. لذا از مالک بن انس وقتی میپرسیدن که مثلا اینجور سوالا رو میکردن، میگفت که کیفیت مجهوله، میگفت صفت درسته، خدا هست، همه این صفاتو داره، ولی کیفیت بر ما مجهوله. بعد میگفتن که یعنی کیفیت مجهوله، یعنی که تو اگر بخوای بگی چه کیفیتی اون وقت تشبیهه، ولی بگو نه خدا واقعا سمیعه. حتی گفتم کم کم میگفتن خب سمیع بودن مستلزم چشم داشتن هم هست، حالا بگو چشم داره ولی نگو چه چشمی داره، چگونه چشمی داره. خب میگفتن قرآن هم که گفته، ید الله که گفته یا عین الله گفته، میگفتن خدا ید داره، حقیقتا ید داره، اینجا نبا تعویل کرد، منتها ید شما نمیدونیم کیفیتش رو نمیدونیم چگونه یدیست. بنابراین میگوزن الهیات بلا کیفه و این بلا کیف بودن رو میگفتن اگه خیلی هم کنگاش بخواییم بکنید، سؤال از او بدعته و سؤال و بدعه، ولی کیفیت رو مجهوله، کیفیتش مجهوله، ولی شما اگه بخواییم سؤال بکنید وارد اون بدعت شدید، چون یعنی این که شما وارد یک وادی شدی که حالا میخواییم بگید که حالا این چگونه
یدی داره مثلا، یا کیفیتی بخواین، تکیفی براش بخواین قائل بشید، سوال بدعته ولی ایمان بش بیار، در این حال بگوین کیفیتشو من نمیدونم. خب ابو قره که مسیحی ارتدوکس بوده، همین از مسیحیت روم شرقی بوده، او میگه که شما مسلمان ها قائلید که خداوند جالس بر عرش. خب این ابو قره اندیشه های تنزیهی داره، خیلی نزدیکی به معتزله است از یک جهت. بعد میگه که و یقول، میگه این آدم، اینا میگن و ان لله یدن و وجهن، میگن خدا دست داره، صورت داره، و نحو ذلک مما لا نتفرق هاهنا لتتبعه. بعد میگه که حالا ما نمیخوایم بحث کنیم، وارد این جزئیات بشیم که بگیم اینا اشتباهه. میگه فاذا ادخل علی الله الجسدانی ها فی هذه الاقوال، میگه خب وقتی شما میگید خدا ید و وجه و اینا داره، اونجا عرش نشسته، کرسی نشسته، خب این جسدانیت یعنی همون جسمیت. ببینید این کتاب حدود مثلا 190 سال 200 قمری، خیلی قدیمیه این کتاب، اون وقت نوشته. میگه فقط سبق ان یقال فی الله و غیر هذا من لواحق الجسدانیه ان شاء و ان ابا ان زعم ان هذه الصفه انما وقعت صرفا عن الله لا على معنا حسن. میگه که خب این معناش اینه که یک اجازه داده که در واقع در مورد خداوند یه چیزایی گفته بشه که معنای جسدانیت یا جسمیت رو ازش در میاد، و میگه که حالا این به معنی ایراد بخواد مطرح کنه. ببینید پس اینا از همدیگه اطلاع داشتن و اونا وقتی ایراد میگرفتن در مورد مسئله الهیت یا الوهیت مسیح یا اون طبیعت لاهوتی مسیح که چگونه این حالات تجسد پیدا کرده، این عقیده تثلیث و تجسد، این دو عقیده ای که خیلی مهم بوده، یعنی اون به اصطلاح الوهیت اون جنبه لاهوتی تجسد پیدا کرده به جسد مسیح، جسد ناسوتی مسیح، اینا در پاسخ میگوزن که شما کارتون تو تشبیه خیلی خرابتر از این حرف هست. خب و این یک نمونه ای بود از این به اصطلاح مواردی که در اینجا گفتیم. یه مورد دیگه از روی کتاب یوحنای دمشقی میخونم که خیلی جالب و قدیمی تره، چون یوحنای دمشقی قرن اول بوده و قرن اول قمری بوده. این تو کتابش که داره رد بر الهیت اسلامی مینویسه، میگه که تو بحث مسیح که میرسه میگه که میگه که اذا ما سألک المسلم، یه مسلمانی از تو سوال کرد که من هو المسیح برأی کرد، یعنی مسیح کیه برأی تو، بدون خشیه بگو که انه کلمت الله، کلمه خداست، لأن الكتاب المقدس یدعو کلمت الله و حکمتهی. و بعد القابی که بر مسیح هست رو میگه همه رو بگو، و بعد میگه که میگه که اگر که بحث کردیم که اینا مخلوق مسیح یا نیست، بگو که اما اذا تجر على القول بدون تحفظ انهم مخلوقان، که بگو که این کلمه خدا، این روح خدا، کلمه خدا مخلوقه. بعد بهش بگو که خب اگه واقعا مسیح که تو داریم که خود قرآن هم میگه کلمت الله یا روح خدا هست، میگه اگه بدون تحفظ گفت این دوتا مخلوقان، که اون که عقیده مسلمان هایی که مسیح مخلوقه، گذش رو پرس که خب من خلق ازن روح الله و کلمته، مگه تو نمیگی قرآن گفته روح خداست، کلمه خداست، پس آیا اگر اینا تو میگی مخلوقان، کی خلقشون کرده؟ یه چیزی که روح خداست و کلمه خداست، کی خلقش کرده؟ خود خدا خلق کرده؟ یکی دیگه خلق کرده؟ پس تو اینا روح خدا و کلمه خداست.
بعد میگه که اگر گفت خدا اینا رو خلق کرده، وقتی ایراد بهش میگه، میگه که خب این که تو میگی که این دوتا رو خدا خلق کرده، اینجا ایراد اصلی است. بعد شروع میکنه بحث کردن در این که اگر خداوند این دوتا رو خلق کرده، خب قبل از خلقش چی بوده؟ یعنی کلمه نداشته و روح نداشته. یعنی کلمه نداشته یعنی این که صاحب اون مقام عقل یا کلام یا نطق نبوده یا روح نداشته. هل کان الله بدون روح و بدون کلمه؟ این رو میگه میتونی از اینجا وارد بحث بشی با یک مسلمان، برای اینکه او اینجا دیگه گیر میفته به تعبیر اصطلاح که میخواد بگه. این یکی از این نمونه هاییست که الان نمونه های دیگر رو جلسات بعد شاید بتونیم بخونیم، از نمونه هاییست که برای اونا خیلی مهم بوده، برای اینکه مسئله خلق قرآن گفتیم ارتباط داشت با این مسئله. میگه که اگر یه مسلمانی از تو پرسید که اقوال خدا هل هی مخلوق ام غیر مخلوق، این اواخر قرن یک داری حرفا رو میزنه، قول خدا، کلام خدا آیا مخلوق یا مخلوق نیست، میگه این مسلمان ها این سوال سخت بر ما مطرح میکنن و بعد میگن که میگن کلمه خدا مخلوقه. ببینید عقیده خلق قرآن چقدر قدیمه، از همون اواخر قرن اول. میگن جعد بن درهم که مال همون دورها بوده و قدری بود، اون اولین کسی است که قائل به خلق قرآن بوده. میگه که اینا مطرح میکنن میگن کلمه خدا مخلوقه و بعد خب مسیح هم کلمه خداست و مخلوقه. میگه به هذا خطا اون فاذا قلت مخلوقه یقول لك ها انك تثبت بان كلمه الله مخلوق، اما اذا قلت غير مخلوق مخلوقه يقول كل اقوال الله الموجوده انما هي غير مخلوقه ولكنها ليست الهه مع ذلك. بعد بحث میکنه در این که ما چطور میتونیم از مسئله کلام خدا و خلق کلام خدا کمک بگیریم برای اینکه استدلال کنیم بر الوهیت مسیح در برابر مسلمانی که درباره قرآن تعبیر کلام خدا میکنه و کلام خدا رو مخلوق میدونه و حالا بعد بحث جدلی میکنه. خب این بحث ها در واقع ارتباط بحث خلق قرآن، مسئله کلام خدا و به طور عموم صفات خداوند در اون زمان مطرح میکرد. یکی از چیزایی که ما قبلا هم اشاره کردیم، حالا در جلسات دیگه سعی میکنم این نمونه هایش هم بخونم، اینه که برای متکلمان مسیحی، ما میدونیم که متکلمان مسیحی بحثشون این بود که هر یک از این شخص به اصطلاح ذات خداوندی و پدر در واقع پسر و روح القدس، اینا هر کدوم در شخصی که تجلی میکنه، با این که یک شخص هست، البته اونایی که قائل بودن به این که این طبیعت واحد است در یک شخص هست، میگفتن اینها هر کدوم تجلی یک صفتی از صفات خداونده و این صفات در اینها صفات یه ذاته، یعنی یک ذات مسیح واقعا خداست، اما خداییست که تجلی صفتی از صفات خداست. مثلا روح القدس تجلی حیات خداونده که میگیم خدا حیه، اون تجلیش در خود وجود روح القدسه که در این حال خداست، چون روح القدس درسته که منشأ گرفته از پدره، ولی پدر براش جنبی علت نداره، یعنی اینطور نیستش که خدا علت روح القدس باشه. به این معنا که خدا رو خالق بگیره و اینا رو مخلوق بگیره، نه، فقط سرمنشأ روح القدسه. کما اینکه صفت انسان، هر انسانی اگه صفتی داره، انسان سرمنشأ اون صفت شده. حیات منشأش خود انسانه مثلا، یا خداوند سرمنشأ حیاته، یا جود که باز جود رو مطرح میکردن به معنی که صفتی برای این سه اقنوم، یا علم این، یا مثلا قدرت. این بحث کاملا با بحث صفات و نسبت صفت با ذات مرتبط،
یعنی همونطوری که نسبت مسیح و روح القدس با خداوند یعنی با پدر بحث نسبت ذات و صفات بود، حتی خود پدر یعنی خدا در مقام پدریت هم خودش تجلی یکی از صفات ذاته و اینا در واقع یک طبیعته و یک حقیقته. واقعا مسیح خداست، اما صفاتی است که تجلی یک ذاته. خب این خیلی روشنه که بحث مرتبط با صفات خداوند از همون جایی بود که متکلمین مسلمان هم بحث میکردن، خود الهی دانان مسیحی هم بحث میکردن، براشون مهم بود که ذات خداوند چگونه میشه گفت که در این حال که ذات به اصطلاح یگانه است و تفکیکی در ذات وجود خداوند نیست، اما صاحب صفات مختلفه و این صفات تفکیکش از ذات موجب تکثر در ذات نیست. خب اونا استفاده بحث مسیح شناسی هم میکردن و ولی خب در الهی دانان مسلمان بحث در ارتباط با صفات خدا صرف هم به کار میرفت. البته اونجایی که میخواستن رد کنند مسیحیت شناسی الهی دانان مسیحی رو، باز همین بحث مطرح میکردن، یعنی این از همون آغاز خیلی ردیه های شروع شد به نوشتن که بدن همین حرفا رو رد میکردن در ارتباط بحث صفات. همین قاسم رسی یک کتابی داره نام رد علی النصارا، رد بر مسیحیت، که اونجا دقیقا همین طرح و بحث رو مطرح میکنه. پس بنابراین از خیلی زود، یعنی از همون قرن اول میبینیم که یک کسی که معاصر یزید بوده و بعد مثلا اموی ها و صوفیانی ها و اینا بوده، از همون دوره شما میبینید که وارد این بحث و گفتگو با الهی دانان مسلمان میشه و بعد در قرن دوم این با ظهور معتزله و قبل از معتزله جهمی اینا خیلی شدت میگیره که حالا ما انشاءالله در جلسه بعد دنباله بحث رو خواهیم داشت. بسیار خوب، بسیار عالی، خیلی ممنون بود، خیلی ممنون که همیشه واقعا استفاده بودیم، خیلی عالی بود آقای دکتر، زحمت کشیدید. من یک سری سوال بوده براتون فرستادم، خیلی ممنون. بله، خیلی متشکرم از سوالات دوستان. سوال اول این است که آیا در آن زمان به این هم فکر میکنن خدا خودش چطوری به وجود آمده؟ بله، خود این مسئله که وجود خداوند چگونه، همین بحث واجب الوجود به ذات، همینه دیگه که وجود خدا رو به چی باید نسبت بدیم و اینکه این به اصطلاح خدا به عنوان حقیقتی که به خودش آمده، یعنی به غیر نیومده، واجب الوجود به ذات در واقع، اینو چجوری باید تفسیر کرد و چه برهانی براش داریم. این برهان‌های اثبات وجود خدا در واقع نظر به همین داره دیگه، که خب یکی از بهترین هاش همین برهان صدیقی نیست که فارابی و ابن سینا داشتن. بله، این بحثی است که از همون دو آغاز تو همین کتابای قاسم رسی و تو کتابای معتزله در اون زمان همیشه بحث اثبات وجود خدا جز اولین بحث ها بود. مطابق مسئله وجود خدا به عنوان صفت خدا، شیئیت خدا به عنوان صفت خدا، یا اون چیزی که خدا رو میشه وصف کرد، این خودش یه چالشی بود که مقدارش امروز بحث کردیم. سوالی کردن که در جلسات قبل در مورد عصر امیر از امیر المؤمنین صلوات الله علیه مطالبی رو بیان کردید، من درباره ایشون دو سوال داشتم. اول آنگونه که من فهمیدم در خطبه های نهج البلاغه بیشتر بر الهیات تنزیهی تاکید شده است، اما در آیات قرآن بیشتر بر الهی تشبیهی تاکید شده، آیا فهم من درست است؟ اگر این فهم درست است دلیل این تفاوت چیست؟ دوم، از امیر چه برخورد جدی با قاتلین عثمان داشتن؟ سوال دوم که مرتبط با بحث ما نیست، یه مقداری ما بحث کردیم. آقای دکتر ببخشید من قطع میکنم، این دوستمون سوالا رو که پرسیدن بر من پیغام دادن، البته نکته درستی هم فرمودن، گفتن که بعدی از ماها خب الان براشون سحر صبحشونه، حالا احتمالاً دوستون ممکنه از ایران باشن یا اروپا، گفتن اگر ممکنه یه امکاناتی باشه که ما بتونیم سوالامونو، یعنی اینا جلسات بعد گوش میدن و میبینن، مدام خب سوالاتشون نمیتونن سوال کنن،
البته من خودم به این فکر کرده بودم قبلا، حالا میشه مثلا ایمیلی گذاشت سوالاشون از اون طریق بفرستن، یا مثلا نمیدونم بعد از هر 10-12 جلسه مثلا یه زمانی که بله بله این بنظرم بهترم هست، یعنی مثلا شما خودتون رو اداره بفرمایید، اگر که سوالات بله به 10-15 تا رسید ما میتونیم یه جلسه بذاریم، مثلا این جلسه سه‌شنبه شبا رو مثلا بگیم این جلسه فقط پاسخ پرسش هاست. بله من خودم به اون فکر کرده بودم حقیقت بله و قبلا، پرسش حتی های از خواستم موضوع بگم دیگه و جاهای دیگه هم بحثای دیگه هم هست اشکال نداره. بله درست فرمودم، بفرمایید. پس بنابراین ما این سوال پاسخ نمیدیم، شما لطفا این رو بذارید تو اون لیست سوالات، ولی بله سوال اول که مرتبط هست رو من پاسخ میدم. بله این یکی از مسائلی بوده که خود قرآن ضمن این که اندیشه تنزیه رو مطرح میکنه، ولی منبع اصلی کسانی بوده که بهشون مثبته میگفتن، یعنی این کسایی که اثباتگرا بودن یا به تعبیری اهل صفات بودن در مقابل اهل تعطیل که معتزله و جهمیه اینا هستن. در قرآن صفات زیادی به خداوند نسبت داده میشه و این مسئله بوده که این صفات رو باید به چگونه به خداوند نسبت داد، فهممون باید چگونه باشه. در نهج البلاغه در کلمات امیرالمؤمنین در ائمه بعد هم هست این جنبه الهیت سلبی و الهیت تنزیهی خیلی قویه و تو این کتاب های قابل بررسی هم شما اینو میبینید. اصولا شیعیان چه در شاخه اسماعیلی چه در شاخه زیدی و چه در شاخه امامی از قدیم این اندیشه تنزیهی براشون خیلی مهم بوده، مقدارش هم برمیگشته به همین تعالیمی که از امیرالمؤمنین و امام صادق اینا بوده. و اتفاقا اونایی که میان تفکر در هشام ابن حکم میان میگن که تشبیهی بوده، خب خیلی واقعا حرف عجیبی است، برای اینکه یه آدمی که خودش جهمی بوده و بعدا از جهمیگری دست کشیده رفته پیش امام صادق و شاگرد امام صادق شده و مذهبش رو تغییر داده، به طور طبیعی نباید از یک چیزی که در طیف اون طرف طیف تعطیله بیاد به سمت تشبیه، به وجود به خصوص که در خود مکتب امام صادق اصلا این اندیشه های تشبیهی نبوده. اون نهایتا مثل قاسم رسی کسی بوده که فاصله گرفته از این که خدا رو شیء نگیم، ولی اومده گفته که خب حالا این شیء نگفتنش چه معنی، گفتیم در زمان هشام هنوز این تفکیک بین جسمیت و شیئیت مطرح نبود، بنابراین اون تعبیر جسم را که اجسام داره، ولی قاسم رسی که حدود شاید مثلا چون تولد قاسم رسی قبل از مرگ هشام بوده، یعنی زمانی که هشام زنده بوده قاسم رسی به دنیا آمده، ولی فعالیتش رو به اصطلاح اون جنبه علمیش مربوط به بعد از مرگ هشام بن حکم و او آشنا بوده با هشام، کاملا با آرای هشام آشنا بوده، بنابراین در برای او دیگه در زمان او این تفکیک بین جسمیت و شیعیت صورت گرفته، بنابراین همون تعبیر یا فرمول در واقع هشام رو میگه ولی به جای جسم از شیء صحبت میکنه، شیء لا کدشیا، و اینو ردی بر جهمیه قرار بوده که همون که هشام همینجا رد کرده. این که اون احاد مثلا در خود کلمات امیرالمومنین هستش که اصلا خدا از تعبیر میگه کمال توحید نفی صفاته، کمال توحید خداوند اینکه شما داشت صفت رو نفی کنید، نفی صفات، تعطیل صفت به این معنا، نفی صفات، این اوج اون اندیشه تنزیهیه. اما اینکه این چگونه میفهمیدن شکلهای مختلف میفهمیدن، یعنی حالا اینا اجمالا رو به شما بگم، اسماعیلی ها در این میون رفتن تو سمت اون طیف تنزیهی جهمیش خیلی تندش و حتی اطلاق وجود بر خدا رو رد میکردن و همین دلیل اندیشه های نو افلاطونی خیلی براشون جذاب بود و میدونید که مثلا این کتاب اوتولوژی ها که یک متن به اصطلاح مربوط به سنت نو افلاطونی هست رو ما الان ورژن های مختلف داشتیم، یه ورژنش این ورژنی است که اسماعیلی ها دستشون بوده و خیلی هم تو کتاباشون نقل میکنن و در واقع مهمترین نماینده های تفکر اوتولوژی ها به یه معنا اسماعیلی ها هستن. زیدی ها رفتن سمت اعتزال، یعنی حالا خواهیم گفت معتزله با مسئله صفات چه گفتن. شیعه امامیه
خب تحولاتی داشته، یعنی ما در بین شیعه کسانی داریم که گرایش تنزیهی درشون در شکل کلامی معتزلی جلوه کرد، کسانی داریم که جنبه جهمی توش قوی بوده و کسانی داریم که سعی کردن یک جور جنبه اثبات صفات رو دنبال بکنن. ولی وقتی ما آراء متکلمین شیعه رو تو اصلا کتاب بلخی خوندیم تا اندازه در میاد که ما چه مواجهی با کتب توحیدی امیر المومنین داشتن. سوال بعدی که سوال آخرم هست اینه که آیا نظر جهمگرا میتوان به این شکل تفسیر کرد که مفهوم وجود و اطلاق آن به خداوند و مخلوقات کاملا مشترک لفظی است و از نظر مخالفان آنها مفهوم وجود که شکل مشابه فلان بر خدا و مخلوقات به کار گرفته؟ ببینید، در مورد وجود این بحث دیگه بعدیه، یعنی اینکه آیا ما وجود رو وجود مشترک، یعنی مفهوم وجود رو مفهوم مشترک بگیریم، بگیم که وجود به مفهوم لفظی مشترک، یعنی یک لفظ مشترکی است، یک اشتراک لفظی فقط داره به این معنا، نه اشتراک معنوی. وقتی میگیم خدا موجود است و انسان موجود است یا حیوان موجود است، اینا موجود بودن در اینکه یه اشتراک لفظی فقط داره، نه اشتراک معنوی. این یک دیدگاهی بوده که بوده، یعنی یه اینجوری فکر میکردن که نسبت وجود یا حمل وجود رو میگفتن در اینجاها یک مشترک لفظی است، یک اشتراک لفظ مشترکی هست و حقیقت وجود به اصطلاح در اینجا مراد نیست. خب این معناش این بود که نسبت وجود و ماهیت رو باید یک دیدگاهی می داشتن، یعنی باید می گفتن که ماهیت هر چیزی در واقع همون تحقق عینیت خارجیشه و این البته دو تا می شد ازش تعبیر کرد، یه تعبیر اصالت ماهیتی بود که اصالت ماهیتی مثلا فلاسفه قبل ملا صدراست، یه جورم بود که اون در اون اصالت ماهیتی وجود مشترک لفظی حساب نمیشد، چون فلاسفه مسلمان نمیگفتن اشتراک لفظی، یعنی اون اشتراک معنوی رو قبول داشتن. ما اینکه این چگونه این وجود رو تفسیر کرد مع تفاوت اختلاف داشت، اما یه عده‌ای از متکلمین هم بودن که واقعا اینجوری بودن، یعنی به این معنا اصالت ماهیتی بودن که اصلا میگفتن وجود اشتراک لفظی داره، یعنی اشتراک معنوی رو مطلقا رد میکردن. و در اونجا باز این دعوا یه بخشش برمیگشت به همین مسئله، یعنی می‌خواستن این مشکل رو حل بکنن، این مشکل رو می‌خواستن در واقع حل بکنن. یه تعدادی از معتزله مثل مکتب ابوالحسین بصری اینا اینجوری بودن و اینا کسانی بودن که ویژگیشون هم بود که به شیئیت معدوم قبول نداشتن، یعنی شیئیت رو در واقع مساوی با وجود می‌دونستن و شیئیت هر چیزی رو هم به همون، یعنی به وجودش و حقیقتش رو هم همون شیئیتش میدونستن، بنابراین ماهیت هر چیزی میشد عین وجودش، یعنی وجود چیزی نبود جز همون تحقق این به اصطلاح اون ماهیت یا اون حقیقت یا اون تعبیر خودشون شیئیت. و به همین دلیل به اصطلاح قائل به این اشتراک لفظی بودن. این یه دیدگاه بود، بله این اینجوری بود. اما اینکه بگیم که وجود و اطلاق اون به خداوند و مخلوقات کاملا مشترک هستی با این مشکل کاملا حل بشه، مشکل حل نمیشد. برای اینکه شما اول سوال این بود که آیا ما وقتی میگیم خدا وجود داره و انسان هم وجود داره، یه معنای محصلی ازش میخوایم مراد کنیم یا نمیخوایم؟ این وجود داشتنش چیه؟ معناش چیه؟ آیا این معناش اینه که ما یه لفظی رو مهمل داریم به کار میبریم یا یه معنایی داره؟ و این معنایی که داریم حمل میکنیم، آیا وقتی این لفظ مشترک رو به کار میبریم، مفهومی که از وجود داشتن بین این دوتا میفهمیم یکیه یا نه؟ یعنی این که
لفظ وجود اشتراک لفظی، مثلا فرض کنید مثل این مونه که وقتی میگیم شیر، شما به ذهنتون میرسه شیری که شیر پاستوریزه است، یا شیر به معنای حیوان شیر، یا شیر که میگیم تو ایران مثلا شیر رو ببند، شیر آب. خب این به چه معناست؟ این آیا در مورد خداوند و انسان هم که میگیم وجوده به این معناست که میگیم که شیر رو ببند، یا شیر طرف سوال براش پیش میاد که منظور تو از شیر چیه؟ شیر حیوانه یا شیر نوشیدنیه یا شیر مثلا لوله شیره، شیر آبه؟ این مسئله مهمی بود. اونایی که قاب مثل ابوالحسین اینا که میگفتن که اشتراک لفظی، منظورشون این نبود که بخواهیم جایی بحثی پیش میمد در مورد بحث به اصطلاح کلی طبیعی و مسائل مربوط به خیلی فلسفه های بحث های مهمی در اینجا مطرح شد. اونایی که اونجوری میگفتن مثل ابوالحسین اینا میگفتن که نه، ما میدونیم که وقتی میگیم مثلا شیر موجود است، خدا موجود است، انسان موجود است، ما داریم نفی عدم میکنیم. اما این که ما میگیم اینها موجوده از باب اشتراک لفظی به این معناست که تفکیکی بین وجود و ماهیت نیست. ماهیت یا شیئیت هر چیزی عین تحققش که هست ما ازش صحبت میکنیم، خبر میدیم. اون وقت شما نمیتونید بگید که و این دوتا نیست، چون این دوتا نیست، یکیه. بنابراین شما نمیتونید بگید وقتی میگید خدا موجوده و بگیم انسان یا زید موجوده به یه معناست، برای اینکه ما با دوتا حقیقت سرکار نداریم. این تفکیک وجود و ماهیت که از هنرهای فلسفه اسلامی هست و به خصوص تو فلسفه ابن سینا خیلی مهمه، در واقع این چیز اون نقطه اصلی است که تو فلسفه اسلامی تونست یه مقداری از مشکلات رو حل کنه و این ارتباط با بحث صفات خدا داشت. یعنی ریشه تمام این حرفایی که از ابن سینا، اگه شما به عقب برید میتونید ببینید که این بحث برمیگشت به بحث صفات خداوند و محققینی در غرب هم این بحث رو کردن. یعنی ریشه های فلسفه وجودی و فلسفه مثلا تفکیک وجود و ماهیت ابن سینا رو اونم بحث کردم که این ریشش به کجاها باید تو کلام اسلام برسه. خیلی بحث درازنامه است که در جای خودش باید به کار بره. من ابا دارم از این که بحثامون بره به سمت بحثای فلسفی، چون به هر حال اون یک چارچوب دیگه رو میتدبه. ما سعی میکنیم توی اون چارچوب کلام اسلامی ببینیم که همین متکلمین معتزلی، شیعه، اشعری، اینا به تدریج تصوری از خداوند و وجودش و صفاتش پیدا کردن و اینکه خدا نسبت انسان با خدا چیه، معرفت خدا چگه حاصل میشه، ما خدا رو چگه میشناسیم و وقتی میشناسیمش به ذاتش میشناسیم، به صفاتش میشناسیم، اصلا میتونیم بشناسیمش یا نه. تو این حدود ما سعی میکنیم بحثمون جلو بره. ولی خب سوالی باشه من در خدمتتون هستم، ولی تو اندازه‌ای که میدونم در خدمتتون پاسخ خواهم داد. بسیار بسیار عالی، خیلی ممنون، زحمت کشیدید. دوستان عزیزم که تشریف میارید، سوالایی که میپرسید واقعا به باز شدن بحث کمک میکنه. خیلی ممنون از همه.